خوب ولی الحمدلله که در همه گروه ها هم رفت. خوب. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، الله را شکر و سپاس میگوییم که الحمدلله امروز هم در خدمت شما قرار داریم و آنانی که ترسیدند و در زندانهای رحمانوف قرار دارند یا اینکه به مانند مرغ ها تهدیدشان دارند که پول بده تا اینکه نام را از این لیست پاک کنم و اونها در ترس و هراس قرار دارند، اونها وضعیتی بد و افرادی که الله سبحانه و تعالی برای اونها حمیت و شجاعت و آنی که در مقابل یک دیکتاتور ظالمی که الحمدلله از زانو به زانو شناندیمش و در حالت سکرات مرگ یا اینکه در حالت قبض روح قرار دارد یا اینکه در داخل یکی از مارک های داخل آیله که میخواهند کی او را به خاک سپارند و امکان است که همه حالت ها وجود داشته باشد، ولی مهم افرادی که امکان صحبت کردن در مقابل هر ظالم و هر زورگوی و هر یعنی مشتزن میتوانند مردانه بیستند و سخن بگویند، وقتی دوباره صحبت میکنند این باید برای مردم یک پیام و یک مژده های دهد که آنانی که نمیترسند و نترسیدند از این ظالم، تنها ترسشان و خوفشان از الله، از خالق یگانه اشان بود، آنها نیز و مانند آنانی که ترسیدند و لرزیدند و پول دادند، الله برای این افراد عزت و شجاعت و متانت و حمیت و حیثیت عنایت کرد. ولی آنانی که ترسیدند و خوب حتی در اروپا هم قرار دارند میترسند، خداوند اونها را در همین اروپا هم به عزت کرده است و عزت و شرف از آنها گرفته است، چون که عزت از جانب الله هست و ذلت از جانب الله هست. باز هم خدا را شکر میگوییم که در خدمت شما بیننده عزیز و گرامی قرار داریم. خوب، امروز یکی از روزهایی است که مقرری و برنامه منبر مهاجر قرار داریم و در نهایت ماه شعبان و چند روزی معین مانده است تا اینکه برسیم به ماه مبارک رمضان و خداوند ما و شما را از جمله افرادی که استقبال گرم کنندگان ماه مبارک رمضان و از افرادی که بخشوده شده در این ماه بزرگی که ما در پیش داریم خداوند بگرداند و الله سبحانه و تعالی همه آن آرزو و همه آن آمالی که این ملت در دل دارد الله آنها را جامعه عمل بپوشاند. واقعا تلفن اصلاح خیلی که رحمانوف میگه تلفن دیگه قرار نمیکنه، انا همون خیلی که رحمانوف میگفت برای به حجاب کردن یک دختر اشکاشیمی، انا همین خیلی تلفن اصلاح برای رحمانوف دیگر قرار نمیکنه. زنگ یک دقیقه دیگه قرار نیست. کی زنگ میزند؟ همون افرادی که در انتظار نجات و فرج از ظلمی یک عائله ستم پیشه و ظالمی که در خارج از کشور حتی در داخل از کشور قرار دارند و انتظار برآمدن جان این کثیف و پلید هستند و ما زنگ میزنند. ولی آگاه باشید، بدانید، آماده باشید، همه آنچه که باید این ملت و ملت ما و شما و مردم شجاع تاجیکستان از تمام اقوام و ملت هایی که در سرزمین ما و شما زندگانی میکنند باید بدانند که اکنون وقتی آماده بودن و آماده شدن رسیده است. مبارزاتی که تا این سال و تا دقیقاً تا این سال 2026 ما نه شب خواب کردیم و نه روز، تنها و تنها به خاطر آگاه کردن این ملت، اکنون امروز نوید و پیامی خیر و خوش انشاءالله که این ملت را روزهای نزدیک فرا میگیرد. چون که اگر شخصی که اون مرده باشد امکان دیگر اون فرزندت است، پدرت است، زنت است، دوست داشته ترین شخص برایت است، حتما باید برای ته خاکش کنی. اگر وظیفه‌ش هم گرفتنی، هر کاری که کردنی مگر برای ته خاکش کنی. یعنی امکان ندارد که هر کسی که هست اون شخصی که محبوبی توست ولی پس از اینکه جانش برآمد باید اون گور کرده شود، اگر چنده در سرد خانه ها گذاشته شود، اگر چنده که مومیایی هم کرده شود، ولی باز هم نهایت اون جسد چی است؟ داخلی خاک است. خوب، الحمدلله از دیروز است که رسانه ها دیگر همین پی همه آن چیزی که ما طول یک ماه گفتیم، حتی بعضی از برادران در داخل اصلاح خودشم
یعنی معلومات دقیق نیست، دیدید که انا این شد انا اون شد، ولی اون چیزی که ما از حالت و وضعیت رحمانوف آگاهی داریم، اصلاح همچون یک اکادمی رحمانوف شناسی است و تمام آن عملکردهای در گفتار، در فرمانها، در یعنی که انتخاب کادرهاش دقت جدی در طول این سالها داد. و اگر یک انسان وقتی هر یک نفر دقت بتید از عملکردش آگاه میگردد و از آن چیزی که آینده میخواهد بکند، یک چیزی در انسان یک حسیات فهم و آن نوری که الله برای مؤمن داده است در اون هویدا میگردد. و الحمدلله طول این مدتی که در غیبوبت و نبودن رحمانوف بود، همیشه پای در پای دقت میدادیم تا اینکه کجا شده است، یعنی که چرا نیست، چرا یعنی در صحبت ها پیشوای شیاطین به شکلی که در سالهای 2025 24 23 22 کرد، یعنی که همین سالها یکی ما و شما نزدیک است و دیدیم و اکثری از ما و شما شاهدش بودیم. سال 2026 کاملا به غیر بود. الله شاهد است. بار دیگر میگم از روز اول ینور که امکانی فرمان دادن رحمانوف در طول 20 یعنی که چندش بگیم این 30 سال زیادتر، روز رحمانوف روز 1 ینور فرمان صادر نکرده است. اگر چاپلوس ها بگن که نه چنین نیست، پس یک فرمان رحمانوف از 1 ینور سال 2024 23 19 20 21 15 16 17 13 10 6 5 2000 برای ما پیدا کنه که امام رحمان سال 2000 یا 2006 یا 2005 1 ینور یک فرمان صادر کرد. ممکن دوم سوم ششم دهم یگان مشکل نداره، ولی 1 ینور سال 2026 فرمان میتیم که فروغ صبح دانایی کتاب است، یعنی که به تمام وزارت اداره ها، یعنی این همین خبره که من سال امروز 1 ینور وقتی که تماشا میکردم کدام برنامه را باید میگذاشتم اخبار تاجیکستان تماشا کردم، خیلی برام عجیب توف که سبحان الله نخوا از 1 ینور رحمانوف که اوچای لیلی نپدن علت، یعنی که حیاتش با حیاتی یعنی که همون روزها توأم و یک جای است، روز 1 ینور فرمان صادر میکند. این غیر امکان است، این امکان ندارد، ولی خوب امکان دارد. باز دوباره میگم خوب باشه من که رحمانوف روز 1 ینور فرمان صادر کرد. و دیگر چیزهایی که پس از اون گذشت که در چندین برنامه که برای غیب زدن رحمانوف براتون بیان کردیم بیان داشتیم، و اون هم قضایای عمومی که در مسئله صلح که ترامپ تشکیل کرد باید تاجیکستان می بود نوجه نیست، در مسائل زیاد دیگری که باید امام رحمانوف در اونها حتما گو زور زده، یعنی که شکماله کرده پدنالت باید اشتراک میکرد، ولی اشتراک نکرد و اشتراک نمیکند و در اونها نیست. و دیدارهای گوناگون دیگری هم صورت گرفته است. دیروز با یک نفر از بیشکک صحبت داشتم، واقعا خیلی گپ عجیب گفت که در مسئله توشیوف یعنی که صادر جپاروف یک صحبت میخواست است بکنه با امام علی رحمانوف، ولی میسر نشد که صادر جپاروف با امام علی رحمانوف صحبت کنه، چون گاه بعضی از عملها و عملکردهای مقامات امنیتی که از همسایه کشورها با یکدیگر مشورت میکنن تا اینکه یکی چیک‌های خوابیده در اون کشورها وجود نداشته باشد به شکل‌های زنگ‌ها میزنند. ولی چون این منبع ما که در اصلاح هست و یکی از افرادی خوب دیگر مهم نیست که کی هست، ولی مهم گفت که صحبت صورت نگرفته است و واقعا هم یعنی که صادر جپاروف با امام رحمانوف تلفنی امکانی صحبت نبوده است و گفتن نیست و صحبت نکرده است، یعنی در میان گذاشته نتونسته است. و صادر جپاروف نمیتونه که کار با اس کنه، در حالتی که اس یتیم فهم و بسیاری از معلومات ها یعنی که درباره همین تشریف در آلمان تبابت میگیرد و پس از اون هم باید تشریف به اسپانیا برود برای ادامه تبابت، ولی یتیموف خیلی است که در آلمان تبابت میگیرد و ما هم برای شما قضیه در آلمان بودن اس یتیموف را بیان داشته بودیم و گفتیم که یعنی که یتیموف، البته من دیاتون باشد چند پیام به یتیموف گذاشتم که تنها گفتم یتیموف خودش میفهمد و همون منظور از آلمان بودن
یعنی اس یتیموف درک میداد که این هم یعنی از وضعیت خیلی بدی رئیس امنیتی 10 میلیون تاجیک که آنها را آواره و دربدر و گریزه و واقعا هم گریبانگیری وضعیت و حالت زندگانی آنها شده است. الله سبحانه و تعالی تمام این افرادی که به این وضعیت این ملت آوردن و سرنوشتی بدی که براشون آماده کردند، البته تقدیر در دست الله هست، ولی افرادی که زمام امور قدرت را در دست دارند و مردمان در اختیار آنها هستند و به هر نمود که میخواهند آنها را اتهام، زندانی، تهمت میکشند. هر کاری که میخواهند بکنند، واقعا هم خداوند به بنده هاش ظلم کننده نیست و حتما عدالت تنتنه خواهد کرد. خب، مهمترین معلومات ها از عائله رحمانوف پس از این حادثات، ما همیشه تماس های مقرری با افراد مخصوص معین در روزهای معین، ساعت های معین داریم که یعنی معلومات های از اون عائله برای ما میرسانند. واقعا هم همشون در یک حالت شوک قرار دارند. چرا؟ چون که یعنی که اون چیزی که ما میگیم و حتی اونها هم همین حالت ها را که برای ما باید خبر کنند با معلومات های ما از داخل عائله با منبع های دیگری میرسد که اونها واقعا وضعیتشون خیلی یعنی که به یک حالتی عجیبی آماده است رسیده است که عائله رحمانوف نه در یگان جا دیده نمی شود. من او برنامه گذشته گفتم حتی افرادی که مقام یا وظیفه گرفتن، رئیسای ناحیه شدن، حتی قبل از این که اون با اون مقام یا با اون وظیفه شبروه تسلیم شود و کار سر کند، صحبت با امام علی رحمانوف باید می داشتن ولی نداشتن، یعنی صحبت نکردن. چرا؟ چون که نیست. یه آدم نبودگی چگونه صحبت میکند؟ ولی این که امام علی رحمانوف گویا تاریخ هشتم چین رفته است، این کاملا دروغ است. یعنی امام علی رحمانوف همون ماهی یعنی که ینور بود رفتگی باشد. اگر خب ما هم گفته بودیم که احتمالی یعنی که رفتن و سفرش به چین حتی گفته ایستن، حتی بعضی آوازه دیگه هم دختن که رحمانوف عمره رفته است. بله، یعنی که تا اینکه میخوان که به هر شکل مردم یعنی چپغلط بدوزند و از داخل آب ماهی دریابند. ولی ما که دیگر آنقدر رحمانوف هم میشناسیم که میدونیم که رحمانوف در کدام حالت کجا میتوند برود. البته اروپا برای رحمانوف منطقه امن حسابیده نمیشد و مرگش هم حتی امکان و سبب‌های مشکل با وجود می آورد اگر در اروپا یعنی که جانش می برآمد، لعنت کرده الله. و بهترین مکان و جا برای رحمانوف باز هم چین بود که از همون یعنی که حالت و از همون سیتواسیا برای منفعت عائله و منفعت خودش استفاده کرد. و زپسنای ایرودروم رحمانوف هم چین است. این باید ملت و مردم هم خوب بدونند. زپسنای ایرودروم عائله سمیکا هم چین است. زپسنای ایرودروم عائله یگان دولت دیگر نیست. زپسنای ایرودروم عائله هم چین است که یعنی در حالت ایکس و در حالت خوب دیگر آن چیزی که این ملت میخواهد آزادی خود را از دست و از چنگال این رژیم به دست آورد، حتما یعنی که یگانه کشوری که میتواند دروازه هایش بر روی رحمانوف باز باشد انا همون چین است که سرمایه گذاری خانه های اگر ما و شما با اعمالمون با عملهامون یعنی که قبرهامون بسازیم، چون که بیدیل میگه نفس هر دم زی قصر عمر خیشت میکند بیدیل، پی تعمیر این ویرانه معمار چنین باید. هر وقت که انسان یک نفس میکشد یک خیشت از دیوال عمرش کم میشود، ولی ما تو آگاه نمیشیم، نمیفهمیم. ولی همون خیشت عمرمونه اگر دیوال ما عمر ما با مانند یک دیوار باشد، هر یک نفس ما از همون خیشتی یعنی که عمرمان از دیوار عمر که اگر با یعنی که همون دیوار اگر با عمر قیاس کنیم، هر یک نفس کشیده ما چی است؟ یک خیشتی از همون دیوار عمرمان کم می شود. برای تعمیر ان همون دیواری که ویرانش کردیم، چون هر چقدر که ما نفس بکشیم دیوار خراب می شود دیگر، چون که یک خیشتی کم شدن می گیرد. پس همون خیشتای کم کردگی را باید در یک جای دیگه بسازیم.
یعنی که برای یک جای دیگر ساختن، پس اعمال خیر و نکو و عملهای صالح در این دنیا باید انجام بدیم تا اینکه اون نفسی که اون خیشت عمر ما را کم کرده است قبر ما و آخرت ما را آباد کند. ولی رحمانوف به خاطر آباد کردن این دنیاش وقت برای اون آخرت وجود ندارد، چون که ایمان ندارد به آخرت. فردی که به آخرت ایمان ندارد امکان ندارد که اون یعنی که کاری که باید انجام دهد به خاطر آخرت و قبرش باشد. پس باز هم دنیای خودش خواست که در چین یعنی آباد کند و خانه های دکدنگ، قصرها، ویله های با آیلش در چین و برای خودش و برای آیلش یعنی بنیاد نمود. که این دلالت بر چی میکند؟ دلالت بر آن میکند که این انسان نمیخواهد که بمیرد، یعنی که مرگ ناخوشایند است. برای بسیاری از ما و شما هم زندگانی هم مرگ یک است. چی فایده براش دارد این زندگی در حالتی که حیات جاودانه براش آشکارا و معین است؟ به همون خاطر است که شخص مسلمان و آنی که ایمان به روز آخرت دارد و میداند که آخرت وجود دارد، قبر وجود دارد، در قبر عذاب هست و نعمت هست. ما اهل سنت و جماعت ایمان داریم که نعمت و عذاب در قبر وجود دارد، یا این که میتواند یک قبر یک مغاک پر از مغاک آتش باشد یا باغ از باغهای جنت تا آن روزی رستاخیز باشد. و ما با نعمت و عذاب قبر ایمان داریم، ولی افرادی که اونها در این دنیا کار انجام ندادند خیر و خوب جز از قتل و کشتار و زندانی کردن و بدرقه کردن و مهاجر کردن، پس اونها در صدد مردن نیستند. چرا؟ چون که اونها نمیخواهند که آنچه در این دنیا در اختیارشون دارند، چون دیگر در اون قبر و در آخرت دیگر چنین چیزی برای اونها نیست. روح گفت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آورده می شود روز قیامت بعد افقر اهل دنیا، یک انسانی که در دنیا پزمین ترین زندگی خط زندگانی میکرد، داخل جهنمش میدروره و داخل جنتش میدرورند. همون نفری که واقعا هم یعنی که زندگی مشکل داشت داخل جنتش میدرورن و از اونجا خارجش میکنن و از اون پرسیده میشود آیا تو یگان مشقت و عذاب دیدی؟ میگه قسم میخورم والله ندیدم، من هیچ مشقت و عذابه. برای چی؟ به خاطر که انسان یعنی که همون چیزی که حاضره را میبینه گذشتهش هم در حال فراموش میکنه. برای که انسان همون واقعیت امروزه که حالتی که قرار دارد براش مهم است. رحمانوف خیلی مثلا در دنغره دیرکتوری فرمای خوب بود، وقتی به قدرت رسید دیگه دیرکتوری فرمای خوب بودن سنگ یعنی که کوال قطی سنگ شکستگی زندگی کردگی دیگه فراموش کرد. وقتی نعمت دید و وقتی میپرسه کو شما کی بودین حوزه چی شیدین، نه فراموش کرد که خودش کی بود چی شید. انا اکنون انا همون نفره که در دنیا با وزنین ترین حالت زندگانی داشت، داخل جنتش میبرش میگه من یگان عذاب نکشیدم در دنیا. و روز قیامت میارن با پولدارترین مرد دنیا که به مانند خوب دیگه نام نمیگیرم افراد میلیاردرای این دنیا که همه شما آگاهید پول داشتن و داخل جهنمش میکنن، میبرانش میگن آیا تو یگان نعمت دیده بودی؟ وقتی که اون جهنم میبیند میگه من دیگه هیچ نعمت در دنیا ندیدم. انا اکنون بیننده عزیز و گرامی، همه آن خانه هایی که در چین راست کرد باز هم بنیاد همین خانه هایی است که با تنفس دیوار عمر در اصل اونا کم کرد. ولی انسان که باغی و شقی هست میخواهد و فکر میکند که این دنیا برای من است و این عاجله و این دنیای تیزگذره تنها میخواهد که فراموش کند، ولی باز هم در صدد زنده ماندن است. اما عمر وقتی که اجل انسان بیاید یک دقیقه پیش و قفا اون عمر نمیشود. خوب، اون چیزی که از رسانه های دیروز که بسیار رسانه‌ای شد، یگان چیز جدید در اونها دیدید؟ نه، فقط تنها یک خبر که یک هفته شد و این گپ دروغ است. خیر رحمانوف یک هفته شد نیست. رحمانوف از همون 12 11 نیست اصلا. ما با دقت بتیم ممکن از همون فرمان برآوردگی یکم ینور نیست پدنالا همون شب سال نو یعنی که بسیار بد زدگی خداخواه هوچ کردگی. ولی خوب هم باز بگذار که بگیم که دهه اولی ماه ینور بود، ولی از دهه دوم ماه ینور دیگر رحمانوف با کلی
یعنی که تماما دیده نشده است. این دلالت بر همون غیب زدن امام علی رحمون میکند که اینا باید همه ملت بدوند. و رحمونوف یک هفته شد که غیب نزده است رحمونوف، یعنی امام علی رحمونوف از همون دهه اولی یعنی که ماه انور غیب زدگی است و اون چیزایی که میگفتن همش فکر و همش یعنی که فرمانهای صادر کرده شده، امضاهای کرده شده و همین شکل یعنی که رفته ایستاده است که امضای رحمونوف پچت میزنش آزاده فرمان در کامپیوتر نوشتگی فرمان رقم 69 چاپش میکنه، هر کس را که بخواد از فرمیتش امضا را میمونه، پچت میمونه، خلاص فرمان رحمونوف صادر شد. هر کاری که میتونه با نام رحمونوف انجام بده، در حالی که رحمونوف اصلا کارناشایان و امکان خواندن و دیدن و نوشتن ندارد. در کدام حالت است که اون الله میداند، ولی حتما این ملت از آن وضعیت آگاه میشود. اگر چند ما نمیخوایم رحمونوف بمبره، چرا؟ چون میخوایم که در قبضه این ملت باشد و در نزد محکمه عادلانه این ملت رحمونوف جواب بده. ولی خوب دیگر وقتی اجل آمد، یک دقیقه لا یستأخرون ساعتا ولا یستقدمون، هیچ پیش قفوی در حالت مرگ وجود ندارد. یعنی مرگ میرسد، هر زنده جان کل نفس ذائقة الموت، هر زنده جان یعنی که حتما طعم مرگ را میچشد، هر کسی باشد. یعنی پس نگه که یعنی که امام رحمان نباید نمبره، یعنی امکان نداره که یگان انسان خودش هم میگه که در سر ما هم بستگی نیست، در چندین گپش گپ زدگی اگر هم چاپلوسا ندیده باشن نفهمیده باشن باید بفهمن که خلاص دیگه وقتی که میمبره انسان دیگه یگان فکر نکنه که نه باید نمبره، که بعضش زنگ میزنن امام رحمان زنده هست، از زنده ها هم زنده تر، رنگ لیل نشکنی یعنی یگان راه دیگه ندارن، فقط کارش نمی است که باید رحمونوف بلینین و دوهیم برابرش کنن، در حالی که لینین کشورهای دیگره و یک امپرات یک یعنی که پادشاهی بزرگی که امپراتور بود شاه روس از بین برد، چپا کرد، انقلاب کرد و دولت گرفت و کشورهای یعنی که پس از شوروی چقدر منطقه زیاد از زیر سیطرش گرفت. ولی رحمونوف هیئت دنغره اومد پیش خارجی دزونو زد و ملت و مردم خود کشت. این چی خدمت کرد برای مردم؟ لنین برای روس خدمت کرد که تاجیک، ازبک، قرغیز، قزاق، ترکمن، نمیدونم داغستانی و چچن و همین ها را در اسارت و در زیر سیطره یعنی که حکومت روسیه یعنی که قرار داد که این خدمت برای ملت و مردمش است. همه مردمان برای ملت روس خدمت میکردن و کار میکردن. تمام افراد از همون فاتحان، از همونانی که فتح کردن گویا منطقه ما را یعنی که از اونها فرستاده میشدن و نفران اول از اونها بودن. این همه دلالت بر چی میکنه؟ دلالت بر یعنی که کار کردن ولادیمیر لنین بود. ولی رحمونوف آیا کشورکشایی کرد؟ آیا ملت یعنی که یگان سویه یگان شکلی بعدی داشتیم ما حالت ما را نیک کرد؟ ما را در روسیه چورکه و جمشید روشن میگفتن، امام رحمونوف وضعیت بهتر کرد، یا ما را پیش در روسیه توجی گفته اول میکشتن بعد رحمونوف اومد توجی فقط شتکش مون کرده ایستن، یعنی علل اقل همی شتکش و حوزی را از میکشتن پیشنه یگان فرق کنه بگیم خوب رحمون اومد فرق کرد، ما یعنی که معاشمون بهتر است، زندگیمون خوب است، سیستم معارفمون با بهترین شکل است، سیستم از در زروخرانی و تندرستی ما با شکل بهتری ادامه دارد، کار دارد. نه، هیچ از این چیزا نیست. پس چی است؟ تنها پیشوا ملت برای عائله خودش خدمت دارد. پس وقتی که یه آدم برای زن کودک خودش یگان چیز میخره، باید ما بگیم که قندو تابزه تو بیانگام گل خریدی یا تو بیانگام یگان چیز خریدی، باید تعریفش کنیم. نیو خیچه رو او با زن خودش خرید است، ای زنش خودش کیف میکنه، من تو کیف نکنیم، ای زنی او من تو ای بچه او یگان فایده نبینیم، من تو از دختر یگان فایده نبینیم. پس خرید است با دختر و بچه و با زن خودش خرید است. یا مرد برای چی او باید ما بگیمش که بهترین کار کرد که برای رستم چند تا ماشین خرید داد، بهترین کار کرد که پلی چند ماه کشیدنی گرای رستم داد که رستم مواد مخدر استفاده بره، یا آزاده را چند قلی اسب خریده وردش. برای ما چی فایده داره که او برای فرزندای خودش چیکار کیس است؟ برای ما را چیکار کرد؟ از ما پول گرفت، راهمون با پول خود ما راست کرد، مکتب با پول خود ما راست کرد، یعنی که ما را به مهاجرت کرد، مهاجرمون کرد، پول ما را از مهاجرت روان میکنه توسط بانک‌های اویلش میزنه میگیره، برقمون نمیتیه. چه خدمتمون کس که ما بگیم که رحمونوف خدمتمون کرده است؟ یگان خدمتمون نکرده است. پس رحمونوف یکم ترک فکر کنه میفهمه. شما فکر نکنید که محمد اقبال دشمن امام علی رحمونوف است.
اگر من ببینم که خدمت امام رحمانوف کرده است، امکانی نگفتن اون اگر در من وجود داشته باشد، پس من عدالت نکردم. مهم نیست که شخص انجام میدادگی کار کی است، مهم انجام داده است یا نداده است. داده است انجام، پس کاری که انجام داده است ما میتوانیم که اون کار انجام دادگیشه بگیم که اون کار انجام داده است. در غیر این حالت ما نمیتونیم که عادل باشیم یا اینکه سخنی که میگیم اون سخن با عدالتانه باشد. پس فهمیدید ملت و مردم عزیز که امام علی رحمانوف یک شخص ناکسی که از یک نیکتویی آوردنش، یعنی با قدرت، با عریکه قدرت، به خاطر کشتن ملت تاجیک، به خاطر از بین بردن زیایی و دانشمند و عالم و متخصص این ملت، تا اینکه دولت ما پیشرفته نباشد و همیشه دستنگر، محتاج، شهروندش حقیر در خارج جمشید و روشن چوما باشه، ولی همسایه کشورها از ما خیلی ترقی کرده باشند. چرا؟ چون که خب این یعنی که اون چیزی که همسایه های ما در وقتش خواسته بودند، ولی همسایه های امروز الحمدلله خیلی فرقیت دارند، چه ازبکستان و چه کشورهای دیگرمان، ولی همسایه های دیگر، ولی در عموم همون سالها همین چیزا میخواستن و با همون چیز رسیدن. اکنون ما و شما باید چیکار کنیم در حالتی که ما و شما امروز قرار داریم؟ شما فعلا در روسیه هستید و در اروپا هستید، در هر کشوری هستید. یگانه چیزی که باید هر یک کدام ما و شما داشته باشیم فهم و وعی سیاسی، که باید ما دیگر غلامی هیچ نفر نباشیم. که نباید غلامی امام علی رحمانوف باشی، نباید غلامی محمد اقبال باشی، نباید غلامی یگان کس باشی. تو آزاد، الله تعالی متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم امهاتهم احرارا، حضرت عمر میگه از کی باز مردم غلام میخواهید بکنید در حالی که مادرشون اینها را آزاد تولدشون کرده بود. درست. پس ما غلام نیستیم و غلام نباید باشیم و نباید که هیچ نفری که اون میخواهد باز برای سالهای آینده هم پرزیدنت باشد، یعنی که دوام بتید همین کار، برای اون ما راضی باشیم. ما دیگر این شکل و این وضعیت و حالتی که فعلا هست نمیخواهیم و هر شخصی هم که بخواهد بیاید همون وضعی که رحمانوف داشت ادامهش بتیه، ما باید 100% مخالف اون احکام و اون قانون‌هایی که میخواهد بالای ما و تو تحمیل کنه. محمد اقبال میخواهد که در تاجیکستان بروه و همین قانون پرزیدنتی که فعلا هست، یعنی که اینستیتوت پرزیدنتی 7 ساله، یعنی که 2 بار 7 ساله باشه. باید همین ملت، همین مردم هم مجمع شما بگن آخی محمد اقبال الله برکت بده، یعنی که 10 ساله چهره تا دیدیم، یعنی با نمیفهمم که 14 سال دیگه بوترا تماشا کنیم. باید حتما به 5 ساله برگردانده شود یا اینکه به 4 ساله برگردانده شود تا اینکه 2 دوره شود. اگر 2 دوره 4 ساله هم یک آدم بتونه باشد، خب 1 تا 7 ساله نه، 2 تا 4 ساله میشه 8 سال. 7 ساله 2 دورش تمام، 2 دورش کرد را دفشه بروه. یعنی او کسی باشه مهم نیست که اون کی است. وقتی که پرزیدنت میدونه که من حتما میرم، پس اون دیگه جنایت نمیکنه. پس اون قبل از اینکه قراری که میخواد انجام بده، امضایی که میخواد بکنه، 100 بار فکرش میکنه، بعد او امضاش میکنه. برای میدونه که این امسال شدم من 6 سال پس میرم، یعنی که پرزیدنتی مثلا 8 ساله 2 بار 4 ساله 1 بار 4 ساله من دیم دوره دارم که نگذرم. اگر که گذاشتم باشه تا جنگم 2 بار 4 ساله بعد باید من برم، بعد جواب میگم در پیش ملت. اما خاطر بعد من جنایت دیگه نکنم. اگر در حالتی که پرزیدنت نداند که، یعنی او بداند که من نمیرم دیگه و بداند که او هیچ کس را دیگه نکزد نمیکنه، بداند که او نیپریکس نمینست است، بداند که حتی پیشوای ملت از دوران رئیس شورای عالی بودن جنایت هاش دیگه محکوم، یعنی که تحقیق کرده نمیشوند، حساب های پیشوای ملت تفتیش کرده نمیشوند، لوبای دزدی میکنه، لوبای غارت میکنه. یگانه چیزی که نمیماند این کار انجام دادن، باید که او بداند که اون موقتی است، می آید و می رود. غیر از این دیگر راه وجود ندارد که او بیاید دیگر نروه یا عمره بیسته. وقتی که همین ما میخواهیم، پس ما باید نگذاریم دیگر هیچ کسی بیاید آن کارهایی که امام علی رحمانوف کرد بر بالای ما و شما، او هم چی بچهش باشه، چی دخترش باشه، چی یک نفر دیگر از این نظام باشد، نباید که او بالای ما حاکم باشد. ما باید حاکمانه همین ملت واقعا مردانه خودمون انتخاب کنیم تا اینکه اون با ما کار کند، تا اینکه او بر ما
اون چیزی که برای ما و شما مهم هست خدمت خودش انجام بدید. در غیر این حالت ما و شما باز هم در همون اروپا میمونیم، باز هم در همون روسیه میمونیم، باز هم در همون ازبکستان و در دولت‌های پاشا شوروی و امریکا و دیگر کشورها میمونیم. یگانه راهی که ما و تو هست باید ما نگذاریم دیگه ادامه دیکتاتور در کشور ما و شما باز هم طنین انداز و یعنی همین حالت و وضعیتی که ما و شما امروز داریم در آینده هم با نام شخصی ایکس دیگر ادامه پیدا کنه. پس آگاهی ما و تو همین است. باید ما و تو آگاه باشیم که نگذاریم هیچ کسی بر بالای ما و شما حاکمیت طولانی داشته باشد. چی او رستم باشد، چی او محمد اقبال باشد، چی او یک نفر دیگر باشد، ما باید نگذاریم. وقتی که ما نگذاشتیم پس ما آینده نیک داریم دیگه. هیچ کس قانون و منفعت خودش سوء استفاده نمیکنه. در حالت سوء استفاده کردن حتما جواب میگه پیش قانون. انا همین است وضعیتی که این ملت باید بفهمد. ولی آن چیزی که فعلا وجود دارد یگان معلومات دقیق از وضعیت کامل رحمان وجود ندارد. نه از مرگش، نه از زندگیش، نه از بیماریش، تماما زگل و خرست است. کسی میگه یه هفته شد که توی رفته است، 5 روز شد رفته است، یه هفته شد پل زیرین یا گم شدگی. نه، رحمانوف یک ماه شد تقریبا از پل زیرین یا گم شدگی است و رحمانوف نیست. رحمانوف یک ماه شد نیست رحمانوف از یعنی که پل زیرین یا گم شدگی است. یک هفته، نه 10 روز، نه 7 روز، نه یک ماه شد رحمانوف نیست. با تمامی یعنی که واقعیت و هستیه که امکانی یعنی تحقیقات آن باشد ما انجام دادیم و در این قضیه یگان گفت گپا تغییراتی ندیدم در وضعیت، چون که همچنان وضعیت سکرت نگه می‌دارن که حتی دیگر به هیچ نفر امام رحمانوف نزدیکاش باور ندارند و هیچ نفر دیگر نمیگن. یک نفر چیزی را گفتن دید است که در ماشین برش کردن گرفتن بردنش. هر چی کردیم که نوم شب بگه خوب چه خیلی بود، گفتن حضرت هم خرابفان بسه یه نفر داخل خانه، گفتم نزدیکا اویلا بود، نه خیلی دیگه هم یک نفر چیزی را دید است شکار کرده است گرفتن برش کردن بردنش، دیگه نسته ندیده سیمش گریه کرده بازوری برکن گرفتن بردنش. یعنی چیزی را دید، چیزی گفت، نفورید است، هزار خیل فکر. ما دروغ گفتن نمیتونیم که برای چی او را گرفتن بر کردن بردن. ولی همین قدر معلومات هست که یک نفر از خانه امام رحمان یعنی که با دودوی با گریه قطعی در ماشین برکن بردن. یعنی چیزی دید، چیکار کرد، چیزی گفت نمیتونیم، هیچی گفته فهمیده ایشا نمیتونیم. خلاص حتی مرد و زن بدنش هم یعنی که گفتن مهم نیست ولی هم قدر را بفهمه کافی است. فهمیده؟ یعنی این چیزایی هستن که برای ما میرسن. چندین طریق معلومات های کوتاه که دیگر از داخل خانواده رحمانوف هم هست. انا این شکل شد مثلا دین شاونه پریر شو یک حادثه شد، اون شست 7 روز قبل یک حادثه دیگه افتاد صورت گرفت، اون شام هست. یعنی همه اینا هستن ولی اونا رو مهم نمیدونم من که برای گپ زدنشون تو اینکه یگان منفعت برای عمومی داشته باشد. ولی الحمدلله یعنی که زیر نبض و زیر یعنی که دوربین های اصلاح اویله رحمانوف قرار دارن و هم اون چیزی که میگیرد اگر که انشاءالله کم رو به علنی شدن شد حتما ما اولین افراد خواهیم بود که از اون خبر بدیم، چون که دیگراش میترسن که یکم بگن خبر باید ما نشرش کنیم که بعد دیگرها جرأت پیدا کنن که نشرش کنن. بعضی خبرگزاری ها دفتر دارن نمیتونن، میترسن رحمانوف ظالم قاتل میکشد و همون خاطر یگانه شبکه‌ای که امکانی در مقابل رحمانوف و ظلمش ایستادگی نمودن و آشکارا یعنی مرد گفته میتونه اصلاحه. اولی همین رسانه‌ای که میخونهشون زنگ میزنه ای نوشتگی می نویسند بعد امام علی رحمان در مدت 33 سال که حاکمیت کشور را در دست داشت روزی تاریخ فلانی از عالم درگذشت. تمام. با ما میبریم بگیم الی جهنم و بیس المصیر، الله لعنت کنه رحمانوف لعنتی را، حرامرشی جانش گوز وره پدن علت برومت. با ما میبریم بگیم میگه پورا. و همون خاطر همه وقت فکر نکنید که ما کوتاهی میکنیم در رساندن معلومات. هیچ کوتاهی نمیکنیم. در تلگرام آبونه شدن تا آبونه باشه تا اینکه هر معلوماتی کوتاه شد حتما ما در تلگرام اون معلومات هم میپرتیم. تا اینکه اول برادرانی که در تلگرام هستن
اونها آگاهی پیدا کنند و حتما که همین ما هستیم و همین یعنی که منبر مهاجر یا اینکه برنامه‌های مخصوص برای مرگ رحمانوف که انشاءالله خدا کند که ما بتونیم برای مرگ رحمانوف برنامه‌های خوبتر و خوبتر را انشاءالله که تقدیم کنیم و این ملت بفهمه. ولی مهم ابونه شدن شما با تلگرام اصلاح این خودش همون یعنی که معلومات برای شما بیشتر رسیدن و بیشتر آگاه شدن شما از یعنی که حادثات و وضعیت‌هایی که هست. چون که وقتی که زمانه با تو نساخت تو با زمانه بسازش همین است. وقتی میبینی که وضعیتت بی‌زیب است پس تو باید بفهمی که چیکار کنی از وضعیتی که بد شده است وضعیت بدی حاضرم ما که آینده بد است یا نه ما علم غیب نمیدونیم. هر کی بگه که ما علم غیب میدونم او یعنی که از اهل نار مسلمان نیست. ولی ما اون چیزی که معلوماتی میرسد برای ما اون معلومات ما حتما در اختیار ملت و مردم در یعنی که نزدیکترین فرصت حتما قرار میدیم که با اون خاطر بار دیگر میگم آبونه شدن و شبکه اصلاح با تلگرام اصلاح شما را بیشتر از وضعیت و حالت ها آگاه میکنه. ولی اگر که خوب میتونید که آبونه هم نشید همون بشینید همون سایت ها چی میگن وقتی که ما گفتیم بعد اونا میگن خب ما خرسند میشیم که اول اونا پیش ما گپ زنن. چرا؟ چون یعنی که فعلا وضعیت و حالت باید هر نفری که معلومات بیشتر در داخل دارد همون باید بیشتر یعنی از وضعیت و حالت آگاه باشد. ولی اون چیزی که ما میبینیم و میدونیم و باید بگیم برای ملت انشاءالله که انجامش میدیم. خوب بیننده عزیز و گرامی این بود آغاز برنامه امروز منبر مهاجر و امیدواریم که انشاءالله همه آن معلوماتی که از کشور برای ما در هر قضیه های گوناگونی که میرسد انشاءالله که ما در خدمت شما هستیم و حتما یعنی که با سمع شما همه آنچه که در منطقه و در کشور میگذرد انشاءالله که اونا حتما به شما خواهیم رسانید تا اینکه شما هم از وضعیت و حالت بهتر و خوبتر آگاهتر گردید. خب فعلا برادران و خواهرانی که در مورد در دیدن تماشا دارن 382 لایک و افرادی که در نظرسنجی امروزه ما اشتراک کردن به نظر شما امام رحمانوف در 33 سال خدمت کرد یا ظلم؟ به نظر شما ای ایشیم پیوستید است. خوب دیگر خد نکردن در وقتی نوشتن. به نظر شما امام رحمانوف در 33 سال خدمت کرد یا ظلم؟ او ظلم کرد، کشت، مهاجر کرد، او خدمت کرد ولی بس میکرد. خب به نظر شما امام رحمانوف در 33 سال خدمت کرد یا ظلم کرد؟ 92% او ظلم کرد، کشت، مهاجر کرد. یعنی 8% میگه او خدمت کرد ولی بس میکرد. یعنی خدمت کرد ولی با عائله خودش خدمت کرد. با ما نه. خیلی دعواز گفتم یه آدم بازنش یگان چیز میخره و بچه‌ش یگان کار میکنه او باید او را ما اظهار سپاس کنیم که اکت بسیار آدم بزرگی بازن کودک بسیار چیزای خوب کرده است. با ایپلی تام کرده است باشد. ایپلی تو بدزده ترا غارت کنه ترا شور بکنه برای زن کودک شب کنه. با چند میفورت هم کاری میکردگیش. انا با همون خاطر خوب باید هر یک آدم ما از همه آنچه که میشود شده ایستاده است یعنی باید آگاه باشیم. چرا؟ چون که باید بدونیم دیگه وضعیت ما با کدام حالت و با کدام یعنی که سمت رفته ایستاده است. خوب این قسمت آغازین برنامه بود و در قسمت خوب عملکردهای اصلاح الحمدلله کارهای ما انجام داده ایستیم. کارمون رفته ایستادن از تمام یعنی که بخشا و با تمام شکل کارها انشاءالله کارمون انجام داده ایستیم و خوب انشاءالله امیدواریم الله سبحانه و تعالی عزت و حمیت و شجاعت برای ما و شما عنایت کنه تا اینکه بتونیم در مقابل این رژیم تا آخر بیستیم و این نظام خوناشام و این نظام واقعا هم بد و یعنی که بدمنیشه با این پیرخوگی که در حالت احتضار یا اینکه در داخل کدام کامره خلدل میخواه خداوند هر چیز زودتر از این نظام خوناشامی تشکیل نموده این بدبخت نجات بتید ما را. اللهم آمین. خوب ما بله برادرای گرامی ما در مسئله
یعنی که کجا بودن چی وضعیت است حتما خبر کوفته ایستادیم، جستجو داریم، هر چیزی که امکان دارد انجام داده استیم، ولی یگان خبر دقیق در این قضیه وجود ندارد که ما بگیم 100% مرده است یا اینکه نه نمرده است یا اینکه چی گپ است. ما نمیتونیم یعنی چیزی در این قضیه گفته، ولی انشاءالله ما اطمینان کامل داریم که رحمان سال 2026 نهایتی یعنی رحمان و کلان و سمیه یعنی که پلیدی امام علی رحمان است. الله سبحانه و تعالی هر چیز زودتر این بدگاه را از سر ما و شما بردارد، ما و شما را یعنی که نجات بتید. خوب یک برادر کمک کردن، الله حفظتون کند. برادر که 50 یورو کمک خودشون $50. سلامت باشید برادر گرامی. خوب بله، واقعا هم همین است وضعیت و حالت های امروز ما و حالت ما هر روز یعنی که در یعنی که شکل های گوناگونه یعنی که به شکل های گوناگون تغییر می‌خورد. پس وضعیت ما همین است و حالت ما همین است و هیچ کس حال ما را تغییر نمی‌دهد جز از خود ما و تو. پس وقتی ما و تو تغییر دهنده وضعیت و حالتمون هستیم، پس باید زحمت بکشیم، کوشش کنیم تا اینکه کاری را انجام بدیم ان شاء الله. خوب 396 نفر لایکاشون را گذاشتن و 609 نفر 610 نفر در نظرسنجی اشتراک کردن. 92% او ظلم کرد، کشت، مهاجر کرد و 8% او خدمت کرد ولی بس نمی‌کرد، با عائله خدمت کرد. خب دیگر همین است یعنی که نظرسنجی که ما انجام داده ایستادیم. بله خوب بیننده عزیز و گرامی، اگر یعنی که باشید داخلش صحبت کنید، چون برنامه‌مون ان شاء الله امروز اونقدر طولانی تر نخواهیم کرد. ممکن 2 ساعت 2.5 ساعت بیشتر برنامه‌مون نکنیم، با همون خاطر یعنی که وارد برنامه شد صحبت کنید، صحبتاتون رو بکنید تا اینکه خوب ما با کارهای دیگر، چون که چند تحقیق‌های دیگری هم داریم که باید اونها صورت بگیرن، در مورد آزاده هستند، در مورد خوب بعضی از افراد دیگر، در مورد کامل، در مورد یعنی اسمت دولی که در مورد شرعی کبیر است، یعنی که بعضی از معلومات های جالب رسیدگی است که روی اونها باید ما بیشتر کار کنیم. با همون خاطر امیدوارم که ان شاء الله میتونیم در مدت 2.5 ساعت برنامه رو خواهد تمام کرده تا یعنی که برسیم به پشت کارهای دیگر. ما در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید تا افراد دیگری هم که امکان دیدن این برنامه و اهمیت دادن برنامه های ما پس از این برنامه شود ان شاء الله سهم خودتون را بگذارید. شما 3220 نفر فعلا تماشا دارید ولی لایکاتون از 410 نفر نگذشته است. پس لایکاتون را گذارید تا یعنی که عدد بیننده ما بیشتر شود و بتونیم بیشتر مردم از وضعیت و حالت آگاه تر گردند. فعلا کسی نیست در برنامه. رقم تلفن در برنامه بگذارید تا اینکه افرادی که امکان صحبت کردن با واتساپ دارن یعنی که توسط واتساپ هم صحبت کنن. بله خوب، رقم تلفن رو بگذارید. خیلی خوب. فعلا یگان نفر نیست وارد برنامه نشدن و برادران گرامی اگر که یعنی که بتونید وارد شده کارتونه صحبت همون انجام بدیم تا اینکه ما از پشت کارهای دیگرمون ان شاء الله بریم و دیگر برنامه را یعنی که بودن در اینجا نشستنم، چون من آنچه که باید میگفتم گفتم، آنچه که باید یعنی که گفتم میشد برای ملت و مردم. الحمدلله که ما گپامون رو گفتیم، تنها و تنها مانده است آن چیزی که بله. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بله یک دفعه دیگه هم برادران خبر کرده بودن که مردم مالهاشون کشتنیان برای کثیف، یعنی که خرسندی کردنیان. اکام مردم گویا که اند مالاشون نکشن، مالاشون فروشن،
خروزی هم که کشند نشوه انشاءالله مثلا شما را یاردم کنم همین وضعیت همین خوزی که هست مثلا که شما بروین. بعد به همین رستم امالی چی گفتنی رستم امالی همون رجبای احمدزاده قافلانبای همون رنگ اوتا تزیق نشم خیلی بگی همون را دوینی که هوایی که اوتا گفتا بگرد میشم خیلی ما در حساتی کی مرده همون چی میگن در حساتی پریزیدنتی میشه و اختا تزیق نکه بجوش نکه بگی همون رجبای در هم پیشوا کشتنه خلاص هوای پیشوا که اما زیبی پیشوایی دارونه خوشاش رنگ هوای کچم رنگ هوای که مقصد تا که رحمان بوم برا رستم اوزاره که راج قافلون باید بگیره پیشوا میلاد مونه هم خیلی کنه خیلی چیکار میکنه هم خیلی کنه دیگه اون رنگ هوای بجوش نکنه اون خیلی مرده تمام این کثیف زنده بودنش برای این ملت این قدر درد آورد این مرده بودنش برای این ملت هم این قدر درد آورد است این ملت در این به همه خون آمده بود به چیز آمده بود به همه خون برآمده رفته سیده خدا که سرشتش کنه اینا بخیرم کنه میشه اما رستم همین کار کنه میشه اون قافلانبا بگیره در جای هوای مونه از زمان هم خرسند میشه یکی برا خلاص دیگه ما هم دیگه خیلی دیگه دل ما پر میشه که خیلی پیشوا نمرده یولی با 20 سالی دیگه مجدد میگیریم قافلانبا بایونشتره سلامت باشه برادر. سلامت باشه. خوب دیگر برادران یعنی که خیلی خوب انشاءالله. خوب الحمدلله بچه‌ای که در امریکا هستن خدمت‌های خودشون رو انجام دادن الله برکتشون بده واقعا هم خیلی زحمت میکشن همون هم برابر ما و شما کار میکنن زحمت میکشن ولی واقعا هم یعنی که برادرای هستن در امریکا که واقعا هر چیزی که میگیم که می کار انجام دادن در کار انجام میدن این یعنی که واقعا هم خیلی از مردانگی و از ایمانداری و از محبت به وطن کار انجام دادن در کار برای رفتن برادران انجام میدن. برادران در روسیه هستن همین خیلی هستن. خب چند برادرانی که کمک‌های خودشون به خاطر یعنی که مثلا افرادی که کار میکنن در اصلاح با اونها یعنی که هم کارهای ما را دستگیری میکنن اینا خیلی یعنی که خدمت‌های بزرگ هستن واقعا یعنی که انسان صدقه نمیکند مگر از همون چیزی که دوستش میداره پول کی دوست نمیداره دوست میدارن غیر ما اصلا دوست نداشتیم هم چیزی اومد برافت هیچ وقت نه تفکر پول بوده و چیزی میاد میگذره میره و یعنی اون چیزی نیست که ما بقاپیمش بستیم بگیم که آنها برای فلان جو برای که امیدونیم که اون چیزی که هست از ما نیست از الله هست برای همین ملت است. الله سبحانه و تعالی این وطن این ملت هر چی تستر پیروز بگردانه تا اینکه بتانیم در خدمت این ملت هر چی بیشتر و بیشتر و بیشتر باشیم ان شاء الله. خوب سلام علیکم. راهی عمر علی قواتو فرما. سلام علیکم و شما. علیکم السلام و رحمت الله. بله تلفن من اون روز وای شد اکانتش پرید یک برادر که امروز درست کردیم یک و نیم ساعت دوام داد این نام کانال من یوتیوب همین آزی اون ویا گم شدگی بود ناموی خودم همین پیدا شده است حتی صورت هم ندارد. خیلی موضوع درباره امام علی شریفوویچ کجا باشن همین است اکا رحمان علی شریفوویچ کجا باشن. بله انشاءالله رحمان رفتگی اکا رفتگی مردم تاجیک باید هوشیار باشن اکنون که اینها دیگر نبیاین به سر قدرت. مردم اما 35 سال باز در بدر خاک و سر خیلی عذاب کشیدن خیلی مشقت کشیدن. ما دیگر نمیخوایم که
فرزند این بیاید و با این مردمی بیچاره خار و ذلیل گردن 30 سال دیگر. باید مردم ما هوشیار باشند. باید اکنون روز و ساعتی مهاجرا به وطن برگشتن رسید. الکی چندین برادرها با ما در تماس هستند. گاو و گوسفند و تمام همون چیزایی که میکشم، یعنی خدایی میکنیم گفتگاشون روی کردن، صورت گرفته و ویدیوها و نشان دادن. اکنون وای نشر نمیکنیم، دیدیم هم که مردم تیاری دیده ایستادن برای یعنی خورسندی و رقص و بازی. به همه خاطر باید مردم ما خیلی هوشیار باشن که ما دیگه نمیخوایم اولاد برای ما یگان خوبی ندارن. اگر اینا یک ذره رحم و شفقت میداشتن، رستم اگر مرد میبود یا سامان یا گلوبای اون اسماعیل میبرامده که محمد اقبال بابای من فلان بلنسبه خوابه تو چی میخواهی؟ اونا یگانتش مرد نیستن. اونا یک ذره مردگری هم ندارن و یک ذره نمیخوان. Qirg'izom Rahmonova, ya'ni ki mondani navishtan Tojikistondan prezidenti Emomali Rahmon arki dunyoga ba pesh bo'ldi bu. Короче, Emomali Rahmonov ba pesh u dunyo raftagi. Tavakkal با پیش رفت از دنیا با قفوش رفت از جای رفت است که مهم کی یعنی نیست لعنت کرده الله. ولی همون رسانه هایی که می نویسن امین باید بگم که امام رحمانوف یک هفته نیست که گم شده است، 2 هفته نیست که گم شده است، 3 هفته نیست که گم شده است، 1 ماه هست که رحمانوف نیست. بهتر از 1 ماه که 1 ماه زیاد شده کنه حساب کنه و همون 1 ینور همون وظیفه های تقسیم کردن و رحمانوف نبودن اون وقت. بعد همون برو آمد گفت مرا عصبی نکنیتون، مسجد و محراب نوزنبیلا دیگه نسازیتون. همون شب خداوند در تار سرای زد. فهمیدید؟ بله. در سیزای قزاقستان 10/20 یک شعر ایجاد کرده بودیم. همون شعر همین روز به عمده رسیده که برای این پیغمبر نازنین ما محمد صلی الله علیه و سلم هم چند سال هجرت کردن و بعد پیروز شدن. این شعر اناکنون همین روزی وفات این رسیدگی است. اینو باید حاضی با یک بار دیگر خانه مردم تاجیک گوش کنن. بهترین بسد ظلم و جفایت میروی امروز یا فردا، تو به کیف و صفایت میروی امروز یا فردا. خیال خام تو بهوده از کیف و صفایت بود، تو به مهر و وفایت میروی امروز یا فردا. همه غارت از آن تاجران قهرمانان بود. یعنی اینجا عمر علی قوتوف شهید راه آزادی را در نظر داشتم من. همه غارت از آن تاجران قهرمانان بود، تو با خواری و ذلت میروی امروز یا فردا. شب و روزت همه آن عمری تو کوه خیانت بود، تو به عدل و عدالت میروی امروز یا فردا. جهان پاینده میشد آرزوی شاه قارون بود، تو به خیر و سخاوت میروی امروز یا فردا. همه فکر و خیالت نیستی خلق تاجیک بود، تو داغی باغ ملت میروی امروز یا فردا. همه داراگیت از نیستی و قتل ملت بود، تو ای پسوای ملت میروی امروز یا فردا. تو ای رسوای ملت میروی امروز یا فردا. 10/20 محمد تقایف ایجادیات در زندان قزاقستان. اکا وقت از آن من بازداشت کردن، در دستای من زولانه زدن کو من پخش مستقیم کردم. افسوس که یگان برادر اون وقت حالی اینقدر پیشروی نبود سخرانی کار نگیتنده. اونو زده کار 7 نفر در آمدن میگن تو چی کار کردی؟ من یک کابینت مونده اونو عبید کنی دیگر کابینت در آمدن. من ویدیو کردم دستا نروشنیک زدگی تلفن یک کس ششتت پیشم وای داد گفت که اونجا زنگ گفت تو وای با میروی گفت سپیس پریام با میروی بعد یه هفته سیزو میبرن گفت دیگه قبض نمیتونی. با من هیچ جو زنگ نزدم پخش مستقیم کردم و کاک بودم من کسی که قبض دستم
سبحان الله من ملیسه جنگ کردم گفتم تو کجای نگاه میکنی دون نوار کردم هر دیش مجبور کردم او دلیل کردم سگای رحمانوف دیدن دیگه گفتن که وای چیکار کرده صورت نظربایف همون در باری من زدگی بودو نه که معلوم نبود این توقیف پریزیدنت کو او کابینت های امنیتی ها و صورت نظربایف زدگی بعد نوارای او دلیل کردم اکا خیلی ناامید نبودم من وقتی که نوار کردم پخش مستقیم بود در فیسبوک کسی اگر دیده باشد گویا که برادر محمد تقوی تو راست میگویی من گفتم منم میبرنم من هرگز و هرگز از این راهی که انتخاب کردم من قفل نمیزنم اینا فراموش نکنین نظربایف میتونست که من همون شب راهی کند اونا هم توفیق انصاف خداوند داد رحمان من بردن نتونست کافلانبای بردن نتونست کافلانبای شکایتی نویستگش میدانه چی گفته است که من بگیمات و شکم کلام گفته است من گفتم درست اینجا اونجا همون پریوادی زبان قزاقی با هم خیلی نویستگی محمد تقوی من شکم کلام و بگیمات گفت آخه درست گفتیم همه غارت کردین سبحان الله تمام پول و مال دنیای گرفتین انا پیشوا 200 میلیارد دلار ماند پگه فردا من نمیدونم ویا میسوزون اتون رنگ همون هندی ها آخه اون 200 میلیارد دلار شما اگه کو اپوزیسیون احترام میکردین خطیبی همه در بدر کردین همه قتل کردین همه اپوزیسیون با خود شما پشتیبانی میکرد شما تروریست و اکستریمیست گفته همه تهمت کردین کشتین در بدر کردین فرزندای اون بیچاره ها در بدرن اون سفید پدری برادری شکر نامشون چی بود فراموش کردم الله رحمت و مغفرت کنه من گفتن زبانم نمیپیچد که عبدالمنان زبانم نمیپیچد گفتن رحمانوف من جناب عالی گویم الله حفظ رحمتشان کند اون سفیده که بهترین گپ ها بودن رحمانوف امروز خودت رفتی تو بنام الله قسم اشتباه کلان کردی تو باید همین پول یافتگیت برای مردم صرف میکردی اکنون یک کفن میبری نمیبری من فکر میکنم که اینا روز کردن مرده توی میسزدونن اما دونی کوزه و میاندازن اگر رحمانوف باور که در درون ولکان پرتوی پدن حالتا گناهش توزه نمیشه و الله لعنتش کنه خبیث در درون بسوزن کرماتوریش نبرن فایدهش نداره لعنتی خبیثه انشاءالله که این ملت خرسندی را میبینه انشاءالله بله برادران واقعیتی که میبینید در همین از معنویات پنجکین تا تمام سگ چغز بز یعنی که گوزر همه سر کردن همین تهمت و حقارت عکسی ما را میمونن همین هر چیز می نویسن دیگه راه ندارم برای بچه رحمان و مرد باشه خیلی مناکشته میشه که پدنات کش که ما یگان کار میکنیمش که خیلی میگفتیم توکل ما به خدا ما نکردیم 33 سال ظلم کرد ما جنایتاش تنها گفتیم یگان کار دیگه نکردیم رحمانوف بم برا پدنات گناه موچیای ما همین جنایت پیشوا تا گفتیم بعد تو باید دوباره محمد اقبال سال 2025 برآمد نمیکرد 24 نمیکرد 23 خیلی کم بود 22 بود پیش از او یعنی یگان تا بود لیکن همین 3-4 سال بود و واپشه یگان که از دفعه رحمان فهم نبود رنگ یگان چی نداشت نه که همین هر یک چیزی که نشر میکنن معلوم است که سخت یعنی که در اضطراب و در استرس قرار دارن اینو همش ان شاء الله که جوابگوی همون جنایت انجام دادگی همینا هستن تشکر اکا و همین نامو گرفته چی داودم زد نگناد رفتین قشلاق نگناد رفتین اینا ما فهمیدیم این پدنالت که این یک بوز بوده است این یک سگ رحمانوف بوده است با میکروفون دعوت دارد مردم نگناد که برآمده در فیسبوک محمد تقوی زیر کامنتاریا و گویا که ما تو خواهین بیزاریم تو تاجیکستان نبیا تو برای ما لازم نه و برادران صورت گرفتن برای اون صورت رو نشر کردن و آدمای میابن که اونا گوجای همون پیشی مسجد به ایستادیم و سراز میابن و همین خاطر من و نشر نمیکنم یکی این پدنالت حرام ما فهمیدیم این کی بوده است این یک بوز بوده است بوز فهمید است یک میلیسه مای دکه که خرابک بوده است این حرامزاده روز ساعتش الان میکروفون گرفته در کنش میزنیم وزن نمیشود رضا خیلی نزدیک است
اینقدر لیسولسی اینقدر سبحان الله مردم تهمت زدن و وجیدی تروریسم و اکستریمیسم و فلانتان اکا غم نباشد و صورت های اونا میسازن غم نخورید تمام سایتاشون فیک است یک همون معنویات پنجکم 5 تا سایت دارد فهمیدید یک وجیدی تروریست اکستریمیست میگه گویا ما درون ناخونه که خیلی جنایتکار میشمارد میدارد با همون 5 ویش با هم پای نام دروغینش خودش لایک میموند و با مردم مینویسن شما ضعیبت کردتون دیگه گپ ندارین یگان پیشروی نیست کی هم آدمو کیان که شما اینقدر تهمت میکنین اینا خودشون شرمنده میکنن انشالله الرحمن این روزی بزانو زدنش خیلی نزدیک است پدر من چقدر عذاب و غم دادنش خیلی من عصبی ام انشالله من دو شپلاق آبدار و پدنالت میزنم من به وطن برگردم اینا جواب میتن اکو اینا اگر مرد باشن گوش کنید اینا نگاه که اگه اینا را خب بیان چیزایی در کامنتر یا بدن من بود در شروع کردم چیزایی که یعنی که راست کرده هستن بعضی دیمو مقصد نگاه کرده همین چیزا را یک نمود راست کرده هستن نشر دارن همین تمامی کار انجام داده سر بعضی دیما اگه گویا که اگیتاسیا برده هستن تا اینکه بعضی دیما مبارزه بارن همین چی دروغ میان مینویسن یمی بخونی مقاله را کو نمیدونی چی گفته احساس یا باشه خای یگان جنایت ما بگو چی جنایت کردم گفتم که رحمان دزد خای دزد گفتیم یگان پرابلم که نتیجه دزدش میگه اینا میگفت که خون اینا تعریف عکس دیگری شبیه باک این چیزا اکا عموما اینو کو این یگان کیفیت ندارد اینو فهمیدید مردم اوزی دیگر فکر دارند فکر مردم چه خیلی از این اوباشای حرامزاده رها شوند آواز من رفت است بله آواستان هست اما اینترنت شما تاپ کرده سوده من فکر کردم این من باشه این چیزا هیچ اکا این هم یک آدم میبینه آدمی که ساق هست آدمی کمتر تفکر دارم میگه بیاد 10 شما حرامی ها دیگه کار ندارن میگذارن میرود این چیزا اهمیت ندارد اکا اینا به نه غم خوردن در کار اینا زورشون آمدگی فهمیدید اینا آنقدر زور آمدگی همون قلمفو را کنین در کناتون زنین علاماتون پس شود دیگر یکان راه ندارین شما معلوماتی جدید فعلا رسید بچه از 3 روز شده است بعضی معلومات ها 8 روز شده است و بعضی معلومات ها 3 روز شده است یعنی که سمالیات ها پر همه نزدیکانی اویله افرادی که با رحمانوف کار میکردن با خیتای پرواز دارن با چین پرواز دارن و با یعنی که دوبای با همین دو کشور پروازها از اندازه زیاد شده است یعنی که حتی دیگه مردمی که چین میروند بیزنسمن ها بلیط نیفته هستند با دیگه جا رفته هستند چین و تنها همین اویله رحمانوف یا همون افرادی که با اویله نزدیکند یعنی که مثلا که دینگو زده هستند و 11 پرواز به همین شکل یعنی که دیده شده است که همین خیلی اویلوی رفته هستند دیگه اینا راه ندارن دیگه اینا انشالله الرحمن اینا نکی گوجه با کدام قبرستان نرمه اکا ما اینا میبیاریم فایده نداره فرار اینا فهمیدید بله اینا رو یکان چیز فایده شون نداره انشالله الرحمن خیلی مردم تاجیک باید هوشیار باشن اکا باید مردم ما خیلی زیرک باشن باید خاموش دیگر نیستن باید مردم ما دیگر این اولاد رو اجازت ندهند که به سر ما حکمران شوند اینجا یک شعر دیگر اکا 20/03/2023 نشر کرده بودیم همین هم میخوانم مردم یک کم در خرسند شوند پیش از وفات این لعنت کرده الله خدمتی 30 ساله ام تنها غمی نفسی بدم من ندارم سیری که این جانی من گیرد خدا سال 2026 رسید جانش انمی روز همین سال ببرم زحمتی عمری خزانم خاک به چشم خلق زدم خالقم جانم بگیر من از اول بودم گدا غارتم سوده نکرد زین عمری برباد رفتم میروم امروز فردا مال و ملکم الویدا
رسیدیم روز انشاءالله. فکر کردم میبرم با خود همه سیم و زرم، 100 دریغ این فکر خام، سرواره روزی جزا 200 میلیارد دلار از ترش بی‌صاحب مون. من پشیمانم از این شرمندگی طولانیم، سجده میارم به تو، میرم زی دردی بیدوا. 100 پشیمانم خدا این توبه من را ببخش، سجده میارم به تو، میرم زی دردی بیدوا. خلق تاجیک من گناهگارم به نزد هر یکت، التجا دارم ببخشید این همه جبر و جفا. نه که همه آخران رقش درست نگرفت سگمور شد، این مردم نه که بدار می افتند شد. انشاءالله. سلامت باشه برادر محمد، الله حفظت کنه برادر. السلام علیکم و رحمت الله و برکات. جوان مردای تاجیک نترسین، برو این صحبت کنین. سبحان الله گفتیم محمد اقبال از یک بار مرد شوین، این دنیا با یک بار متولد شدیم. سبحان الله با چاپلوس ها میگن تو یعنی چاپلوسی محمد اقبال. سبحان الله محمد اقبال یک بار من به زنگ زده گفته باشد که بچه همین کار کن توف درد گوین. محمد اقبال به من نه سوید میگیرم نه چی. این فکره که من دارم همه این الله مهربان جا کردگی است در سری من یکم کسبه. اینا دیگه گپ ندارن، راه ندارن. اینا فکر میکنن که ما اکنون محمد اقبال من سوید میسد و محمد اقبال این تو کنه اون تو کنه. والله این گپ دروغ است، این تهمت است در حق هر دوی ما. فردا تهمتگر جاتون میدونن کجا، پسترین جا از جای منافقا. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الله و برکاته. خوب برادران گرامی در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. برادر عبدالرحمن بعد از اون برادر 7+70 بعد وطن 665. بله برادر عبدالرحمن. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. کمتر مزمون نیسته حضرت. اکو مایل مرده ای بالا هجدان قطعی مردش دیگه با پسی مرده نشه، پس زنده ها شدن در کار. مقصد روز تا روز میبینی تا چند حکومت همین تا روسیه شده رفته است. تمام حکومت ها برآمدن کیم که جا رفته استیان. حکومت ما 15 سال زیاد شد فقط ضد اسلام ضد مسلمان جنگ میکنه. بله. چی ملاش، چی آمیش، چی زردوشتیش، چی مسیحیش، چی یهودیش، خدا زاده ها دیگه کار ندارن. هم فقط خستن چه کی بود نوروز یا دیوانه صورت دیگه رئیسی ولی زاده عبدالقادر بود، ولی زاده دیوانه زاده بود. کی بود همین تو خدا زاده اگر روش کدسته باشه همین تو ملعون حرام زاده در همون جای کارت هیچ وقت پیدا نیستی. یکم آدمی که خیانت به همین ملت کردگی تختی، تو هیچ وقت در همون جای کاری که کار کردستی تو در همون جای کارت ساعت 8 سحر پیدا نمیشی. 4 معلمه که بیچاره ها با پول بچه هاشون حج رفتن دیده شون نمیتونی. شما ملعونا را برین دیسکوتک ها را بچه ها کودک ها را ای دیسکوتک ها جمع کنین که ولی زاده سید مکرم کی باشه سلیمان برین دیسکوتک ها بچه هایی که مکتب میرن دخترایی که مکتب میرن ای اوجا جمع کنین که مکتب برین. شف دیسکوتک زنا تونشو میتا، شف همون دیسکوتک ها پلیسای تاجیکستان زنا تونشو میتا. 4 معلم بیچاره که او ای پول حکومت حج نرفته ای خدا زاده ها. او بیچاره بچهش در روسیه کار کرده است، آتش قطعی آتش حج عمره روی کرده، حج فرضی نه. رو تا سیاه میکنی پدانالا دیگه ملاش هم در تاجیکستان خسته فانتزیار شده. رئیس یک گپی دیگه میگم میره بفهم. من دیاتون باشه پیش ای که ای یعنی رئیس شهرینه و گپ زنه من برای شهرستان گپستان زده بودم. دیاتون هست گفتم که میگن که کراچی ازبک چی و حج رویش چی ای مرکز اسلامی میگن، یعنی که ملاش میگن ای حضرت خواهد چی در کار خواهد ازبک چی میره و حج نره. گفته که پامپلا را بگیرن و پلاشون نگشتن پیشی دچای اوزاده را جایی که خیلی از پوف میکنن که پلی که باید حج بتیم برون راهی همون جایی که اوزاده آدیخ میکنن که همونجا را عباد کرده ایسن. همین زندگی سعی مکرم همین شب و روز ای پلی همون حج همون مردم های. اگر یک ویزا 60 یورو باشه سعی مکرم $1000 میفروشش در ملت تاجیک.
تو با چی میخیزی گپ میزنی؟ تو کافری مطلقی خدا زده. تو باید برای در جا درگم جا یک کرس در گردنت کشو کنی. تاجیکستان جای تو نیستی، تو مفتی نیستی، تو یک دزی. تو والله تو یک دزی. تو هیچ وقت نان حلال خوردگی نیستی. اگر پدرت تر نان حلال میداد تو به این روز نمی آوردی مسلمان را. بله گویا دیگه هر مسلمانی که امروز سری وظیفه میشوه بعد میگیره یا bayrak در پیششو مسلمانو گندن مسلمانو اخی مسلمانو او چطور نفره فلان کردین که شما فقط پاتون به پای مسلمانو دراز میکنین. همین حرامزاده که گپ میزنه همون خودش هیچ پیشروی برای همین کشور کردگی نیست، غیر دزی. بچه او معلم میروه در روسیه کار میکنه که اتام حج روه حداقل بیچاره اتش نمیتونه یگام جو بروه استراحت کنه، حداقل حج بروه یک هفته هم دم بگیره و هم مقصد عبادت کنه. نه اینو هموش هم دیده نمیتونن. اینو همیش هم دیده نمیتونن. 15 سال شد زنی تاجیک گرفتن تروریست برآوردن، مقصد خرافاتیشون گفتن، همه چیشون گفتن. نه که در همین 15 سال اخیر شما چی کاری کردین با زنی تاجیکی؟ اینا شما گرفتن سر لیچون کردین. های ایراسیا جمع کنین بیارنشون در تاجیکستان کارشون بیارن بیتین. نتونستین کو سر لیچون کردین، کونی لیچون کردین، گرفتین روسیه رویشون کردین. روز مادر تاجیک 24 ساعت در یوتیوب میخیزه کنکورس بازی میکنه. ولی زاده خدا زاده اینا چی با نمیبینی؟ الله لعنتت کنه. چی با نمیبینی در یوتیوب 24 ساعت مادر تاجیک کنکورس بازی میکنه، مردم فریب میکنه. اینا رو چی با نمیبینین شما؟ 4 معلم حج رفتن شدیدین، طلبه مکتب دیسکتیک میره و نمیبینی شو تا سهر در دیسکتیک. معلمان را حج رویشون میبینن و طلبه مکتب 14 ساله کودک دختری 14 ساله بچه 14 ساله دیسکتیک میره ایرا نمیبینن. یا که شما حق ندارین دیسکتیک در پوتا درست کنی. صاحب دیسکتیک از زن تا شما تی کارا بکنی نه؟ 100%. تو که شما با الله جنگ میکنین، همین هر یک کدوم بازی الله جنگ کنی یا طرف تسته. چیبا برای شما درس نمیشه و شما یا توپوین یا که وظیفهاتون در تمام مستتون کردگی که خیال میکنین مردان ندارین. پاتون ای همین لوی گور ممکن که 2 سانتی متر دور باشه، همین 1 ساعت پس ممکن جانت ببره گوزوری. فرد صاحب همو حج پیشش میره چی میگی؟ که من بنده های تو را حج من کردم، برای حج تو اومدن من کار سرشون کردم. دخترکایی که میروان تام فروشی میکنن در دیسکتیک ها روز تا بگه بانگ میزنن نشه میزنن شب تا سحر، اونا را چی با جمع نمیکنی؟ برای که بیزنسی یعنی که دیسکتیک ای اویلای او اویلا زن تشون میتیه یکی حجه باید که تزیدی هروی که میروان در اسیا دایش خنکی تنکی در تای پای روز توالت میشوان به ناموسی به شرفی به هویت چی با او را نمیاری تاجیکستان؟ بچه های جوانه که میروان در اسیا ایروی شما پدرسگایی که شما در وظیفه ششتگین شما حکومت اداره کرده نتونستین، بچه های جوان میروان ایروی روسیه در اوکراین کشته میشوان. چی با این یورا نمیبینین شما؟ برای چی مشکلات نمیبینین؟ فقط مشکلی تاجیک در مال سری زنش میبینین، در ریشش میبینین، در حجروی امروز دیدستین. شما پدرسگا سگای دجالین چین؟ شما همین دجالچین چین؟ یا که زنای بینیکای شیطان این شما خطی شیطان یکم کانترکت دارین که باید خطی این مسلمانی تاجیک تا قیامت جنگ کنین. هر روز آخر شما فرزند مسلمان بودین، یا وقت بفکرین پدر شما مسجد میرفت، مادر شما روی مالی دراز داشت. چی شد یک وظیفه که شما را ممکن که واد اینم برای همون وظیفت با زندانت کنن، ولی یک روز نه یک روز یا دزیت هم میخپن قصتویت میکنن زندانت میکنن برای وظیفت. این تو قیامت نمیمونه این وظیفه های شما. سایمو کرم چشمات رنگ چشمای سگ بلدوق فقط میخزی زید اسلام گپ میزنی، الله لعنتت کنه. فرد ما در پیش الله ایروی تق دوزده حرامزاده شکایت میکنیم. تو بودی مفتی تاجیکستان او خط حنفی میگفتی تو یک خلفی خدازده حرامزاده.
چی میگی فردا نزد الله میری چی میگی تو؟ یا حیات مشکل در مسلمان ها میبینی؟ چی با یک بار پیش دیسکا کلوبا نمیری سعی میکنم؟ اینهم مسئولون. الله میگه اینها همون مسئولای هستن که بخزونشون والله قسم ما در نزد الله ای گریبانی سعی میکنم میگیرم کشولا کشکده میارمش که اینمی پدرسک ما را غم میداد. ای حکومت بسیاری ما را غم میداد. در هر یک کاری که من میکردن یکم دست بردار سعی میکنم بود. هر وقت میگفتن ریش مسلمان ریش برای تاجیک ممکن است یکم دست بردار سعی میکنم بود. بله. سطر برای زن تاجیک محجبه در کار نیسته یکم دست بردار سعی میکنم بود. 100%. شما چی در دارین قطعی میمرین که سویت مردم اساس کنین با مردم برق بتین. این همه دروغ گفته او دروغگوها دیده استن که ایش مرده است اوش گرفته رفته است. شما کی جوره میگیرین؟ بله روزی مردم با یک تنگی و با یک روسیاهی آوردیم. ستان خوب زندگی داریم. فرزنداتون ماشینای پیش های میکنه. دختراتون الحمدلله که فاحشه شده استیان ایروی حرام خوری شما. سه‌شویی چهارشویی کرده استیان. انما بدبختی شما خدازدهای حرامزاده که فرزنداتون نان حلال نمیتین دیگه. درست. هر یک بزغاله و دیگه همین یک گاز تو که تاجیک در همه پیشونیش بست زیدی اسلام میشه و روسیا. هر تاجیکی را که یا وظیفه دادن یا گاز تو کش دادن خدازده پدرنالات یهود میشه مسیحی میشه چی میشه؟ الله لعنتون کنه خطی هم گاز تو که کستون بروک دارتون. پدرنالات در ترکیه مردم کستوم بروک همه پیشن با مسلمان های بهتری هم کمپیرها را میگیرن حج رایی میکنن. وزیرها میروند کمپیرها را حج رایی میکنن. شما چین با یک گاستوک روی آچتون سیاه میشه و اسلام رو میگردونن زید اسلام میشین. شما کون تونه درونین گمرایتون دزانوتون برسه اسلام تا آخیر خواهد ماند. شما نمیتونین همه تاجیک مشرک کنین خر کنین سوار شوین. والله قسم من فرزندم همین تربیه میکنم که رنگ شما رو ببینن دروش توف کنن. تو میتونی مرا بترسونی چی کنی؟ یک فرزندی مرا انشالله نمیتونی بترسونی. من تا روزی که زنده ام تو را در پیش فرزندم دشمن دین دشمن ملت اعلان میکنم. ثانیه به ثانیه ساعت به ساعت صورت شما را نشان میدم که این دشمن ملت ما خائن ملت ما دشمن دین ابو جهل اینا را مردانه تر بود. کیه شما یک چهار مایمون کنسوخته میخیزن با زندگی مردم کردون میشین. ای ملعون همون معلم بیچاره 1000 سومان اویلیک داره. تو پدرسگ یه بار بشین 80 ماه اویلیکش با یه بار حج عمره میروه. از کجا یافهم را؟ ولی یه بار برا پرسش هم معلمه که ای معلم تو از کجا پول یافتی حج رفتی؟ حتما بچهش در روسیه کار کردگی یا دخترش در روسیه کار کردگی و پدرنالت شما تمام پول دولت هم میدزین خودت بچت کیف صفو کردستی. شهرینا تمام ملکش در دستی تو کی معلم 10,000 سومان معاش دادی که معلمی بیچاره بخیزه حج بره و ای پول حکومت ای پول معاشش. تو کی به ای بجای بیچاره معلم بگه که معلم جان تو بهترین انسانی امروز در حکومت ما، تو از همه ما بالاتری، تو ای بلنیسا و ملیسا برای ما بهتر خوبتری. شما باید معلم را ببینید. والله قسم شما لعنتی ها نه قدر معلم دونستین نه قدر ملیسا را دونستین نه قدر بلنیسا را دونستین. یک معلم بیچاره باید اگر حکومت خوب باشه همیشه بروز باید یک معلم 50,000 سومان معاش بگیره. از روزی که شما پدر سگا آمدگین بیچاره معلم 1000 سومان نمیگیره. والله ما کودک بودیم معلم ما برای یک خلب بیچاره ما را درس میداد، برای یک خلب. شما باید دستای اون معلم ها را ببوسین که فرزندای شما را درس میتن. تو ملعونه که تو نمیدونی قدر معلم چیه. فرزندی تو رنگی تو یک دزی خدازاده میشه. الله از فرزندت هیچ وقت برکت نبینی. خداوند 7 پشت خور زریدت کنه به همین کاری برآوردگی. معلم بیچاره با 1000 سومان معاش تو میخیزه میره فرزندی تو را در روز 8 ساعت 9 ساعت درس میته. ای کار برونش که این حج رفته. ای مردود
آخه او امریکا تماشا نرفته است، او کدام جزیره تماشا نرفته است، او رنگ تو ملعون گریسیا و اروپا تماشا نآمده است. تو در یک هفته ممکن 5 روزی کاری باشد، تو ممکن 4 روزش در کارت نباشی. 4 روزی همین تو ممکن در چای کارت نباشی. خدا زده قسم به الله، مردم شهری نو روز دوشنبه ساعت 8 سحر پشت کارخانه همین خدا زده برین کو ساعت 8 سحر همین در جای کارش هسته. برین اول مکتبا ساعت 8 سحر، بعد 8 سحر پیش همین ولی زاده خدا زده بیاین چیز کو معلم در جای کار یا که خدا زده. الله لعنتت کنه به این قانون برآوردگی ملعون مردون. پدرنالت باید که معلم در تاجیکستان بهترین انسان باشه. تو خدا زده سگ زاده تو حیوان زاده تو معلم نمیشناسی، ای که جای حکومت پیش بروه. تو پدرنالت آدم زایدگی یا که یکم حیوان، تو بچه یکم تایلوق یا بچه کدام خیر. نخواه حج اینقدر مشکل بکنه در برای یک تاجیک حج رفتن اینقدر مشکلی بیاره. برین مردکین برین مردم ایراسیا جمع کنین بیارین کشور را آباد کنین کو. برای چی؟ برای شما وقتی که فرزند تاجیک در اوکراین کشته میشه برای شما این هیچ مشکلی نداره. برای چی این تیمه ها را شما نمیخپین؟ جوان تاجیک 11-12 هزار تاجیک در اوکراین کشته شد، ایروی ناعهده برای تو پدرسگی ولد زینا خیبده که نشید ولی زاده بودی ولد زیناد میگیم حرام زاده. اگر تو حلال زاده میشدی گپ نمیگفتی. نه ای الله میترسین خدا زاده ها شما نه دیگه هیچ که ای دنیا را به صاحب دیدین. اگر دکون چو میزوان امروز حکومت داری فرد و پیر میشه. والله قسم مصفدی در دست تیاق دیگر بیرون میبره در رو کف میکنه جوانی ملت که انا همی با مردم ای حج مان میکرد. تو در تاریخ یا ملعون میمونی پدر سگ. هر آنزاده ها شما چی خیلی یک معلم قدرش نمیدونین ما نمیفهمیم. اموده تاجیکستان امنیت تاجیکستان برای چی شما همی پدر سگ یک بار دعوت نمیکنین پیشتون؟ یک بار بو فیرادش کنین چی خیلی که فرزند این ملت همه برین شب میکنین که در همون پدولاتون مسلمان ها در نظر مسلمان ها برینش همون پدول یا دستش کنین. یک ساعت همون دوبینکایی که میزنین مسلمان ها را در تنهاشون ادیال میپیچونین میزنین که انا همی را برین همون خیلی کنین دیون بارا میمره گپش نمیگه. برای چی یک مسلمان ها این عذاب داده میتونین یک خدا زاده را یک از فیرود نمیکنه. میگه که معلم میآید 24 ساعت برای حجش روتا سیاه میکنی خدا زاده. روتا سیاه میکنی ای کجا بیچاره معلمی گپا گفته میتونه. حج که وظیفه های رهبری کننده رهبری سیف حتی بودن نمیتونه برای که اون مسلمانای حج رفته است. باید تو یعنی که پراستیتوت که باشی، توتاق باشی، جلب باشی، فحشه باشی، بعد رئیس سیف شه پرابلم نیست. تو مینی یوبکا پوش باشی، پلافکی تیار باشد، دختر باشی، زنک باشی، پرابلم نداره. نه که تو حج رفتی مسلمان باشی تو باید نباشی. با همینجا همین حضرت شما اینا هیچ خیلی میره جنوب داری میکنن. مشکلیشون فقط به همین مسلمان های خدا زده را. آخه 15 سال شد شما همین زنی تاجیک کونی لیچ کردین چی قدرش کردین؟ همون زنکایی که کونی لیچ در تاجیکستان مگر آب و رو دارن؟ همون زنکای کونی لیچ کردین روسیه رویشون کردین آب و رو دارن؟ والله قسم سگ آب و رو داره زنی تاجیک نداره. خواهری تاجیک در روسیه آب و رو نداره. انا همون مادری که 92 سال شما میگن قسم به الله مادری 92 سال ای مادری 2026 از زمین تا آسمان فرق میکنه. انا همون مادرایی که حجابه بودن انا اونا با قدر بودن. ای روزی که شما هی خستین دروغ گفتین هی ما خیلی میکنیم ما دموکرات میکنیم سری قورتون کردین که بخیر ولد دیگه هم دادم ولد زینو میآید ولی زاده پلی زاده برای یک بار روسیه برای خواهری تاجیک ببین چه حال داره. الله لعنتت کنه به ناموس به شرف. اینه اینجا دا باید شما ناموس داشته باشین. خدا زاده حرام زاده شما در این اینجا باید ناموستون بازی کنه.
паданалла дохил дам я мезани 300-400 грамм араqa ба ҳёр мекунӣ ханда мекунӣ хиёл мекунӣ зури ту кунтаме дарунам пагаи миллат валлоҳи қасам қастимона ай ту тоқани ай бачат мегирем ай фарзандат қастима мегирам ту ки ту я маймуни кунсухта да я гарданат я галстук баста мехези чимчи мегӣ барои ҳар як муаллиме ки ту ай кор суриш кардӣ мо қастимона аю муаллимо ай ту мегирем барои ҳар як муаллим қасд мегирем ай ту аз занат аз фарзандат аз тамоми аҳли авлодат аз бародарот падарсак бояд ки аз авлоди ту дига муаллим нашавад дар ягон ҷои дунё аз авлоди ту ҳеҷ кас бояд ки дар роҳбарияти кишвар кор накунад дар ягон идораи кишвар бояд ки ай авлоди ту кор накунад паданаллат авлоду аҷдодат ҳамтари будаи тура киен шумо ин қадар дунёро бесоҳиб дидагӣ чиен шумо барои чӣ мусалмоное ки дар МВД кор мекунем файродиш намекунем амира кадом муаллими бечора хестай рафте дар вақти дарс ай ҳаҷиш нақл кардай ҳар гапе ҳамин гапа бурдай бо ҳамин шайтонои дуруни хитай валади зинозода ин дунё бесоҳиб нестай имрӯз фардо ту ё турма мешавӣ ё ай корот ай вазифат гирифта мешавад агар бо мо қатъи ту зиндагӣ мекунем дар ҳамон кишвар мешавад ё ай корот ай بله 100%. ҳар мушкиле мешавад сари мусалмони тоҷик фақат меояд ту ба тоҷик кай свет додӣ дар очкиёт сиёҳбод худо зада یا گوشش کنیم و که یه بار خطیت گفتی شکل این تحلیل ها گروهای کاری که ما تاسیس داده در جماعت های دیگر کار کننده میکنن زیاده 70 نفر آموزگاران مؤسسه‌های تعلیمی سفر حج کردن آمدن تعلیم ها نشان داد که اکثریت همون آموزگارانی که رفته از حج گشته آمدگان در درس‌ها وابسته با سفر حج شان نفل میکنن که تحصیل بیفته با اون کودکان رسانده ایستاده است ما تصمیم گرفتیم که آنها را نیروی فعالیت میکنند لیکن همچنان در دست را چی دارد که درباره حج اعلام نکنند ما این تعلیم کرده برآمدیم یا که بعضی جانشینای دیرکتور هستند یا که دیرکتوری هستند که خیلی رفته حج کرده برای خودش کرده برای تشویق کرده است یعنی که اینها در بین کننده ما تشویق میکنن حج را بله در درس ها همون حجش نقل میکنه و جای دیگر کن تخصص رفته دیگر آمدن که همطور گفا هست در مؤسسه های تعلیمی ما گفتیم که کدامش که روبال صنف است خیلی روبال صنفیش همون است که معلومی شکل اینشون این تحقیق کرده شما برای خودتون حج کرده آمده که تشکیل تقریبا نبرید از خودی بوده که با افراطی پرستی و خرافات پیوست نکنید و همین خودتون ما گفتیم بیشتر فعالیت شناوران مونن که همچون روبال صنف همچین دریک مؤسسه تعلیمی فعالیت شکل ایران میگن انا که حضرت بین میگه افراطی پرستی برای چی باید که یک طلبه مکتب 3 ماه بیچاره عذاب بکشه مارشیروفکا کنه این افراطی نیست خدا زده ولدی اینو یک طلبه مکتب چی حقوق داره یک رئیس که یک رئیس یک منطقه چی حق دارد 3 ماه طلبه های مکتب و استودنت ها را میگیره مارشیروفکا میبره چی حق داره ایشا نگفتی ولیزاده انورزاده ولیزاده خدازاده کی تو چی حق داره برای چی برای یک نوروزی یک استودنت 3 ماه مارشیروفکا کنه برای چی برای 9 سپتامبر یک استودنت 3 ماه مارشیروفکا کنه این افراطی نیست مگر اچکیات نمی‌کنه خداوند چشمات بکفه الله یک دردت بده که 100 ساله ها عذاب بکشی اللهم آمین والله دروغ میگن همیا دروغ میگن نمی اشکمی خودش و دکفوش یا شتا زدگیان که همین گپا را بگو همین گپا را گفته سر رنگ یک دامولای دیگه یا سالا داره رنگی سالا قرش قنبت چینام داره باختری ای شکمش چیز برای شاو دغمو خوش چه خواه بینه سهر میا در اسلام رابطش میتا یا اجدهاری 16 دندانه بود هر یا دندانش 100,000 سال راه اینن همین کارای همون باختری را این همی کده است ای شکم خودش گفته است خدا زده
бечораи маълим барои ҳаҷи рафтагиш талхакафа аки бо меомада дар пеши мактабачиҳо таъриф мекарда. барои ҳаҷи рафтагиш чанд ҳазор сомон ша, вале бо ки гирифтагиай Сулаймон қатъи сагош чӣ ном дора оно ҷашни анъана бо як Сулаймон Давлатов. Сулаймон Давлатов оно бо чанд ҳазор сомон ша гирифтагиай ай пуле ки ӯ ҳаҷ рафтагиай Азлен шакидагӣ меброяй Сулаймон Давлатов. чанд ҳазор сомон ша сайму карам гирифтагиай. охир ӯ неми ҳамун пули ҳамун дар ҳамун кишвар монд ки ӯ пула бечора бачаш ай Россия кор кардаги роиш кардагӣ буд. аю маоше ки ту додиш ба ӯ маълима аю маош натонисту ҳаҷ рафта ин наметона. ка ятад мардак шиден ҳукуматдоро раисои ҷамоатҳо ка ята шумо мардак шиден як мактаб рафтен дар як мактаб 100 000 сомон ай кисаи худат додӣ ки ҳамин мактаба обод кун. ҳамун мактабе ки ту мегӣ ҳамун отои ҳамун талабодоро ҳамун талабое ки дар онҷа мехонанд ҳамва обод кардагиянд. ҳукумат як цент додагӣ нест дар онҷа 10 000 сомон ҳукумат мегиранд меоранд 9990 сомон ша кӣ мегира? раиси чӣ ном дора? ҳамун ҷамоат мегирад 10 сомон ша директори мактаб наметаванд ҳамун хел тамом мешавад. ба 500 000 сомон ай қишлоқ ҷамъ мекунанд мактаб соз мекунанд. кай ҳукумат барои қишлоқҳоро мактаб соз кард? кай ҳукумат барои қишлоқҳоро барои мусалмонҳоро масҷид соз кард? масҷидҳоро чапа кардем дискакулу кардем. мактабҳоро чӣ хеле форитон истифода кардем. як кӯмир харида ҳукумат кӯмир чӣ карда наметавонад барои мактаба. бепул кӯмирш дода наметавонад ки Тоҷикистон кони кӯмирай. кӯмирш 1000 соли дигарам бисӯзад тамом намешавад. Анварзода ё ки чӣ Вализода ҳеҷ бор ай кисаи худат 1000 сомон бурди дар як мактаб додӣ ё ки як маълим ай кисаи худат бурди додӣ ки маълимҷон падарта раҳмат фарзанди моро дарс додест имшабу рӯз. ҳеҷ бор ҳамин кора кардӣ? рута сиёҳ кардем паданалат бо айсари маоши ҳамун маълим дузидагӣ ту. ҳоли барои ин гапи буровардагӣ чанд маълими дигара мебарӣ пулошо намегирӣ. чанд маълими дигара паставид мекунен ҳоли и долга мекаша. мумкин 6 моҳ 7 моҳ дига маълиморо паставид кунем пулошо набигирем. ин худозада ҳеҷ мушкилӣ надоранд ё дига дар Тоҷикистон. дига ягон проблемаи дига нест. фақат мусалмон ифротӣ террорист фақат дар рӯи дунё то марса дига тоҷика фақат террорист мешиносанд. ҳоли ҳамин марс бира инопланетяно мегӯянд ки ҳамин тоҷикҳо ҳамаш бигӯянд ки бигӯ тоҷик мегӯянд ҳам террористоен шумо. токая шумо тоҷика фақат ба сиёҳӣ паданалат чи фақат сиёҳ кардан ё тоҷика. шумо чӣ хубӣ кардем ба ин кишвар ки мехезен 4 та бечорае ки агар ҳамун маълим ба фарз кинем мехест мерафт Индонезия дамгирӣ. ту ҳамин кора мегуфтӣ ҳамин гапа мегуфтӣ ки пулша дар Индонезия масраф карда ё ки меомад дар Аврупо дар ягон фоҳишахона мегашт. ҳамин гапа мегуфтӣ айнаки. худованд рӯзи хуша набинӣ дар ҳаёто дига. аллоҳ ба чӣ кача дига рӯзи хуша набинад. душмани миллат, хоини миллат. баъд мехезанд моро мекунанд ки шумо хоини миллатен. гур шашум адел, ҳафтум адел, нӯҳум адел, 16 адел файрод мекунед. охир шумо ине ёро намебинен? ино хоини ана миллатанд. мардуме ки дар шашум адел иштагиен ё дар убоб иштагиен. мушкилӣ дар пеши худтона. ина айнакдор ё ки дига дар ҳамун шашум адел, ҳафтум адел, 13 адел дига мусалмон мондагӣ нестай дига. падарои шумо ҳаҷ рафтагӣ нестанд? модарои шумо ҳаҷ рафтагӣ нестанд? вализода як бор бихе як шав дискотекаҳои Тоҷикистона то бихӯ фақат барои дили худат. як бор дискотекаҳои Тоҷикистона бира ки чанд талабаи мактаб меои ай дуруни дискотекаи мактаб аму Тоҷикистон. баъд бихе анаиҷа бубиро гап зан ранги мардагорӣ. ту ҳоли занакфели тура дар кунут башата задагиян ранги папугай лақидести гапи дига каса гуфтести. бихе ранги мардагорӣ раст дилет ба ин миллат месӯза.
برای مکتب خانه میسوزه، برای ای دیسکاتیک ها مکتب خانه را جمع کن. ای شرمنده های خدا زده ها باز یا همین چاپلوسام نمیدونم پیشوراش خیلی کنم بگه همین پیوای ملت خب دیگه هم اخلاطاتون خورده قگب میزنه. مجبور بگه که چی اخلاط چند خورده میگه اخلاطون پیشوی ملت خورده. اگه گویا کی نش طرفداری پیشوی ملت کیس است نمیدونن چی طرفداریش کنن خو پدن علتا. خیر که خداوند سلامت باشی برادر عبدالرحمن، الله حفظت کنه، خون تروشن که ان شاء الله. خب بله بیننده عزیز و گرامی، برادر عبدالرحمن هم خیلی و واقعیت های امروز و آن چیزی که گذشت را گپ زدن. 541 نفر در گذاشتن لایک ها الحمدلله که کوتاهی نکردن. بیننده گرامی 4307 نفر تماشا داره، 4300، ولی 541 لایک واقعا خیلی کم نیست. علالاقل برسانش که روزی مردن رحمان و روزی پیروزی هم رسیده است دیگه ترس کنار بگذاری دیگه. وقتی دیگه ترسیدن نیست، لایکاتون رو مردک برمونه دیگه، نه ترسی همین قطر ترسیده هیچ نشید انشالله دیگه. یتیم فهم در جگای مرگای رحمان فهم گفت دیگه اپون معلومه لعنتی جونش برآمدگی یا جونش یعنی که قریبی برآمدن یا اینکه در حالت جان کندن. به اون خاطر مردک و لایکاتون بمونه، در نظر سنجی اشتراک کنه. یعنی که پیشو به نظر شما اومده رحمان رو در 33 سال خدمت کرد یا ظلم کرد؟ او ظلم کرد، کشت، مهاجر کرد. او خدمت کرد ولی بسیمه کرد. رحمان رو با اویلش خدمت کرد، یه خدمت کرده است ولی به ملت نه، برای اویلش. گذاشتن لکاتون کوتاهی نکنید شیر مردا. خب 7+70 بعد از اون خطاب برادر محمد اقبال السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پروردگار نگهبانت باشه برادر محمد اقبال. این رحمان رو میگم که اولش پروردگار اگر مرد باشه کو این ای مردم بجاش کیسان، برای که این ای مردم قرضدار کو برادر محمد اقبال. بله برادر محمد اقبال، همین ما حاضی همین تاجیکستان ژورنالیست داریم که برادر محمد اقبال برای همین مردم مرده شای زنده شای نشونش دیا برادر محمد اقبال. داریم انتری ژورنالیست برادر محمد اقبال. هر ژورنالیست نیست، هر ژورنالیست وجود نداره برادر محمد اقبال. بله آوازت کنده شد برادر، اینترنتی برادر به زیبه. خب انشالله که نمیکشمت خدا خاکی در اومدی با گبزه. خب بار اول بعد شهری نو. بله بار اول بفرما. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بله السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. صدای من نیست؟ ما میشنویم. گبزه خدا. شد آمد. آخر مرد است. آخر همین میمرد چی میشد؟ همین رسیه رفت آمد بسیار میشد به نظر من. یک کمش اینکه اگر میمرد ما راست میکن. من گفتم که نماینده های تاجیکستان و روسیه رفت آمد میکردن چی خیلی بی‌ضابطه میشدن. به نظر من او زنده است بود. این نیرنگی همون چی است؟ آخه همین محمد اقبال میگوید آخه مردم کجا دادش گوید آخه تا کی آخه یک جا رود آخه اداره دولتی اگر رود تو با یک صد تهمت و با یک بهانه ها آنها رو به جوابگیری میکشه. آخه مردم کجا رود تا کی آخه یک نمود اندازه برادتان نه صاحب کار نه دهقان از 1000 سامان در یک کنج لبتان میبرده 10,000 روبل روسی. یک اداره دولتی اگر یک کس مراجعت کنه شهر نمیدارید تا کی این خیلی ظلم
همین روسیه ما میگردیم خدا رو شکر. در یک سال تمام مال و ملکمو تمام اموالمو 20,000 روبل انداز میتیم. 20,000 در یک سال مثال ده. اون نخود شما برای یک چیزی نوچیز یگان نمودی انداز از 200 سومون 300 سومون نیست میخواه انداز از 1000 سومون بلند همه نمودی انداز. آخه ظلم تا کدام درجه رفته است؟ بس نه؟ یعنی همه با فکر شما برای چی؟ در شهر نویت صدای من است؟ صدای من است؟ همه یعنی که ما یگان گپ میزنیم در برنامه هامون که دروغ تهمت کرده باشیم همین دولت حکومت مقام دارو را، یعنی که هم گپای نبودگی را ما گپ میزنیم یا که با فکر شما ما یگان گپ گفتیم که خودت ندیده باشیش، مثلا یگان دروغ تهمت کردیم همین دولت همینطوری گپ از ما شنویده شما برای اول گپ میزنید چون با هم خاطر میپرسند. آخر گیجا تو آخر مردم گیجا داد گپ زند دیگر گیجا برابد. آخر فقط بغیر زمین محمد اقبال یک دوسته دیگر همیشه کی به نام زیدی دولت بلاگرها کجا دیگه مراجعت کنید مردم کجا و попробуй پیش یک اداره دولت رفته در حق یک کلام شونده گپ زن попробуй только. بله. آخه شما بر هر بهانه با این خلق مبارزه میبریتون یکی آخه تاریخ نمیبینید چی خیلی دولت دارو از دست رفت مال و ملک دولتش. یه خونه نیرنگوی که شما داریتون الله 1000 دیگه خیلی نیرنگو دارد. در یک چیزی نوچیز شما را در یک روز در یک دقیقه از بسیار میگیرد. این چی؟ میخواید مبارزه نبرید با مبارزه با این مردم. این نیرنگوی الله که دارد شما اولی در خواب شباتان نمیدانیدون. بله. این محمد اکای محمد اقبال من دلم میسوزد. این مردم مهاجر میبینم اکثریت بیسواد اکثریت بیسواد شدن امروز جوانو بله به هر راه میرن. آخه کی آورد این با این روز؟ کی آورد؟ منم فرزند دارم منم میسوزد دیدم به این وطن و به این دولت و به این ملت. ما هم بیزار شدیم همین روسیه از همین تحقیر و از همین از نگاهشان وجود بیزار شدیم. من یک چشمی بعد به ما نگاه میکنن. خب بیزار شدیم. ما کمبودی نداریم الحمدلله همه چی داریم در روسیه. آخه فرزنده امروز آیندهش اوی کنیم. خب این ملت زبان تاجیکی زبانشون رو گم کردن امروز. درست. تو که این ظلم الله حسن کند. سلامت باشید. سلامت باشید برادر گرامی. نخود یک ماشین بعد ماشین یک چی میگم یک دیگه گپی دیگه یک عربه مردم عربه کشی یک عربه چایی که تایست که برمده است. نخود گوری همه شما هم ظلم کنید خلق. اونها گرفتن یک بازار میبرن نرخ بنزین و نرخ سوزشواری اکنام. آخه نخود که گوری همه شما یک چیهای بهانه کنید و انداز برارید. یک لب باچه میگون نخود که نرخی اندازه همونه با نرخی یک ماشینی گروزوای برابر کنید. این شرمندگی نه این. بله 100%. ما هم میدانیم سیاست چی. آخه من همین ما هم تکنیک داریم
ماشینای گروزوای میبینیم نرخ و نواش چی خیلی در یک سال یک نرخ ماشین گروزوای تمام خراجاتش برای تخصماتش مثال 400 سامانی به نرخی چی میشد اگر سامانی اگر چی کنیم 400 سوم شما از 1000 سوم از 2000 سوم کم نمیکنه 20000 15000 روبل روسی کم نه یک اندازه یک ماشینی لهکوای این نمود اندازه شما از کجا میگیرتون ظلم این مردم گیجا و گپ زند و کجا رود باز با چی گوید این مردم چیکار کنیم با از اینجا ظلم اونجا رویم ظلم نه یک خوجگی داری کرده تانیم نه یک صاحب کاری کرده تانیم و کجا رویم ما باز کجا رویم سلامت باشه که محمد اقبال رحمت سلامت باشه بارک الله. خب بیننده عزیز و گرامی در گذاشتن لایک ها کوتاهی نکنید 591 انشاءالله که زیر 600 لایک هاتون رو بذارید. شهری نو بعد برادر عبدالله را داخل میکنم. شهری نو بله سلام علیکم استاد. و علیکم السلام و رحمت الله. بله این مرده است یا نه استاد؟ کی پرازنت کنیم؟ انشالله دعا کنم بگی خدا خواهی که جانش میبره لعنتی را و انشاءالله همین مرده باشه انشاءالله هم اشکاری که در شهرنه ماست دارد همجا کشال میکنیم انشاءالله. میشناسی شیر خوبه؟ نه نمیشناسم استاد کارم نغلطیده اوده یکی انشاءالله کشال میکنیم همجا. سلامت باشه. سلامت باشه. سلامت باشید برادر. خب خطاب استاد سلام علیکم امیدوارم خوب هستی. کی خودت من میدرم بعد گپ زد خودت صبر که از برادر عبدالله گپ میزنه بعد من نمازم میخونم میدرم بعد گپ میزنم خودت صبر کن بست. خب سلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادر عبدالله خوش آمدید ان شاء الله. و علیکم سلام و رحمت الله و برکاته ان شاء الله اجازت. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته بینندگان عزیز. خیلی که به همگان معلوم است طول قریب که یک ماه رحمانوف نیست لیکن در رسانه ها میبینیم حتی که در رسانه های کشورهای همسایه امروز حتی دیدم که در یکی رسانه های دولت عربی نشر شده است که گویا که رحمانوف در طول چند هفته ناپدید است نیست است. البته بعضی معلومات ها در رسانه ها است که گویا که رحمانوف مرده است. البته مردن رحمانوف بعضی انسان ها رو خوشحال میکند برای آنکه فکر میکند که کلا ظلم همه ظلم هایی که در تاجیکستان است با رحمانوف وابستگی دارد. لیکن باز یک چیزی که است که البته امروز رحمانوف رئیس جمهور است آن ظلم هایی که آن مشکلات هایی که بالای مردم آمده است به رحمانوف وابستگی دارد برای آنکه این چی از ناعهده‌داری رحمانوف است که مردم در همین گونه ظلم در تاجیکستان و بیرون از تاجیکستان زندگی میکنند. از برای همین بعضی انسان ها چیکار میکنند فکر میکنند که بعد این مرگ رحمانوف حالت دیگر میشود و سبوکی بالای این مردم میآید. اگر که من میگم که بله همین گونه میشود اگر که مردم ایستاد شوند. برای چی؟ برای که قبلا که رحمانوف بالای حکومت آمد این گونه عنوان هایی که امروز رحمانوف دارد نداشت. یک انسان عادی بود پیش نفرها میرفت سر خم میکرد لیکن آهسته آهسته همین مردمی تاجیک سبب شد که حتی که نفرهایی که وظیفه‌دار رحمانوف از یک گویم که از دوشنبه به یک ولایت میرود یا شهر میرود رئیس شهر یا رئیس ولایت چیکار میکند همون انسانهایی که زیر اطاعتش است او را میگوید که با رحمانوف همچون جناب عالی گفته مراجعت کنید یا رئیسی گویم که دولت ما یا که شیف تاجیکان گفته مراجعت کنید. و حتی که آهسته آهسته همین چیز چی شد در بین مردم و بین ولایت ها حتی شهرها ناحیه ها پهن شد و این بعدین مردم وقتی که به رحمانوف یا که حتی که نام رحمانوف ذکر میکردن جناب عالی و پدر ملت و پدر تاجیکان کل دنیا گفته چیکار میکردن حتی نام او را میگرفتن. وقتی که رحمانوف یک جا میرفت نفرهایی که حتی خردسال نه بلکه نفرهایی که سین و سالشان کلان از رحمانوف است دستاشان بالای سینهشان بود
گویا که شاهنشاه آمده است. این همه چی لگنبرداری از جانب مردم تاجیکستان شد و یک نفری که کلخاسچی سابقه چیکار کردن؟ به یک ظالم، به یک فرعون تبدیل دادن. از برای همین هر نفری که هست امروز رحمانوف میمورد یا فردا میمورد یا این سال میمورد یا سال دیگر میمورد، رحمانوف میمورد. لیکن بعد رحمانوف چگونه دولت را مردم تاجیک دیدن میخواهد؟ همون نفرهایی که امروز در حکومت ها هستند، نگاه کنید، نظر کنید که حتی که اگر که شما مشاهده کنید و تحقیقات گذارانید عملهای گویم که مقامات های اجراییه، مثال مقامات های اجراییه نزد حکومت های شهر و ناحیه ها را نگاه کنید، اونها چیکار میکنن؟ ده به ده، مکتب به مکتب، کوچه به کوچه، همین خیلی یک گویم که امروز یک نقشه دارن، با همون مردم و اهالی چیکار میکنن؟ وا میخورن. مردم چیکار میکنن؟ از دین پیروی به دین اسلام از او روی گرداندن تشویق میکنن. گویا که مبارزه با چی؟ با خرافات پرستی و اکستریمیستی. ما تا این دم هرگاهی که میگفتیم که این دولتی که هست مقصدش چی است؟ میخواهد که مردم، جوانان تاجیک شجاعتشان، ناموسشان، شرفشان از دست دهند، ترسانچک باشند، محبت این دنیا را داشته باشند. این گونه را میخواهد. وقتی که نفر محبت این دنیا را دارد، گویا که آرزوهایی که عملی نمیشود در دنیا همون آرزوها را دارد، چی است؟ با وقتی که بالایش ظلم میکند کسی نباشد خاموش میشود. حتی که حق، حقوق، شرف و ناموسش پایمال کند و شجاعتش از دست دادگی است. برآمده از گویم که از خودش دفاع کرده نمیتواند. چگونه ای که همین نفری که رئیس شهر نو عبدالقادر واحدزاده چی گفت؟ آشکارا میگوید. میفهمید؟ وقتی که بسیارتر میگفتن که رئیس جمهور آگاه نیست در تاجیکستان با دین اسلام، دین مردم تاجیکستان مبارزه نیست، این آشکارا میباید میگوید که 70 معلم به حج رفت، امروز آمده است در مکتب ها چیکار میکنن؟ از حج رفتگیشان نقل میکنن. نگاه کنید که حتی که نقل حج چگونه، مثال دولت یک کشوری گویم که بیرون از تاجیکستان، کشوری خارجی، یک نفر حتی که از عائلتان، خانوادهتان به یک کشور به سفر رود، وقتی که برمیگردد خویش و تبارها جمع میشوند، پرسان میکنند که او دولت چگونه دولت است، چی را دیده است، با چی روبرو شده است، حالت زندگی مردم، حتی کلانسالا برای کلانسالا این چیز چی است؟ یک گویم که شوق‌آور است، یک معلوماتی که اونها نداشتن سابقه، یک معلوماتی نو است. جمع میشوند، صحبت میکنند، ساعتها میپرسند رفتار و کردار اون اهالی را، زندگی اون مردم. اکنون طلبه های خورده که البته که برای اونها چی است؟ همه چیز شوق‌آور است. امروز وقتی که رفته باشد معلم به حج و به طلبه نقل کرده باشد بخشش، وقتی که ما کودکم بودیم معلم های ما بعضی روایت ها، بعضی نقل هایی که در زندگیشون شده بود اون را نقل میکردن. بعضی حادثه های، حالت های زندگی اونها برای ما خردها این یک گویم که شوق‌آور بود گوش کردن بیرون از درس. بعضی حالت می شود که طلبه ها خسته می شوند، معلم چیکار میکند؟ یک نقل ها را میکند که گویم که هم خستگی طلبگان رو برارد. لیکن این بدبخت چی میگوید؟ میگوید که جوان ها را، کودک ها را میگوید نقل حج، این کودک ها را به خرافات پرستی دعوت کردن، میفهمید؟ بعدین به افراطگرایی دعوت کردن. حالا اینکه در تاجیکستان در آخرهای گویم که 20 سال آخر تشویقات عید نوروز که میلیون ها دلار صرف می شود، عید صده، عید مهرگان، عید ترگان، اگر نگاه کنیم نوروز رمز پیروزی، نور بر چی؟ بر ظلمات است. عید صده، آتش رمز نور، گرمی و محافظت از بدی است. عید مهرگان، جشن حاصل و شکرگزاری برای برکات. در نزدیکی شکرگزاری گفته وقتی که میکابد میگوید که در پیش خدای اخورامزدا.
این خرافات پرستی نیست؟ بعد این جشن تریگان چی است؟ جشن باران و آب است و مردم در همین جشن دعا میکنند که باران زیاد بارد و آب زیاد شود. این همه این چیزها، این دینهایی که مردمی میگد که جشنهایی میگد بابا کلانهای ما بود، باوری های مردم باستان این گونه است. لیکن وقتی که ما باران است، حاصل است، خوبی است، بدی است و شکرگزاری کردنی خواهیم ما در نزد پروردگار الله سبحانه و تعالی میکنیم. لیکن ترغیبات نوروز و صده و تیرگان و مهرگان در چی؟ در باغچه ها پهن کرده شده ایستاده است و جشن های بزرگ در شهر و ناحیه ها برگزار میگردد. میلیون ها بودجه دولت به این جشن هایی که یگان گویم که به مردم مسلمانی تاجیک یگان علاقه ندارد، امروز بالای اونها این خرافات را بار کرده ایستادند. برای چی این را بار کرده ایستادند؟ مقصد از دین دور کردن مردم. و بعد این یک چیزی که است که من چند بارها گفتم، ذکر کردم که بدترین ما امروز بالای بهترین ما حاکم شدند. یک ملعونی که کافر است این نفر، وقتی که حج میگوید که خرافات پرستی و نقل از حج اکستریمیستی میگوید، این نفر چی است؟ دین بدبین است، دین اسلام را بد میبیند. از برای همین باید که هر نفری که امروز هست مردم تاجیکستان آگاه باشند که فرقی نمی کند. فرعون ها مردن، رحمانوف میمورد و این رئیسی که هست همین بدبخت عبدالقادر ولیزاده این هم میمورد. باز خبیث بدبختایی که با نام مولاها میروند این کافرها را که مقابل دین اسلام مبارزه بردن میروند جنازه میکنند. لیکن بعدی تغییرات مردن رحمانوف و حکومت دیگر باید که مردم حرکت کند که از یک نفری که از یک آبی بویناک پیدا شده است او را شاهنشاه و فرعون و پدر و دیگر گویم که دیگر عنوانها ندهند، از او یک هیکل یا یک بود نتراشند. از برای همین این مردن رحمانوف البته امروز تصدیق نشده است، لیکن در بسیار رسانه ها گویم که رسانه های دولتی نه و گویم که غیر دولتی در بعضی رسانه ها است که اون مرد است، لیکن تصدیق قطعی پیدا نکرده است. از برای همین من برای همه مردم تاجیکستان گفتنی هستم که مرگ مردن هر یک نفر این چی است؟ این عبرت است که من و شما هم فردا میموریم. در کدام وظیفه نباشیم، در کدام قدرت نباشیم، کم بغل باشیم، میلیاردر باشیم، به خدا باشیم، مسلمان باشیم، میموریم. لیکن یک چیزی که است که فردا بعد مرگ ما را چگونه یاد میکنن و اون عملهایی که انجام داده برای آخرت ما فایده دارد یا نه، باید در این مسئله فکر کنیم. بعد این یک چیزی که دیروز در رسانه ها پهن شد، وکالتدار حقوق انسان روسیه تاتیانا ماسکالنکا به رحمانوف نامه می نویسد که تقریبا 150 تن یا زیادتر زن تاجیک در زندان های روسیه است، باید که اینها را ما به تاجیکستان انتقال دهیم. لیکن نگاه کنید که زنهای تاجیک در زندانهای روسیه هستند. البته که زنهای تاجیک اونها را زندگی مجبور کرده است که این مادران خواهران من و شما به همون روسیه رفتن، گویم که به هر زندگی مجبور کرده است. اگر که گویم که در زندگی به یک خطاگی راه داده باشند در زندان هستند، یا که بالای خیلی که اکثری مردم تاجیک تهمت می شود بالای اینها هم تهمت شده است و در زندان هستند. وقتی که نگاه کنید که از جانب روسیه، از یک وکالتدار حقوق انسان روسیه
طلب می شود به رئیس جمهوری تاجیکستان نامه میگوید که این زنها را به تاجیکستان انتقال دهیم که خویش و تبار این زنها در کجا است؟ در تاجیکستان است. با همون خویش و تبارشان رفت و آمد کنند. کمبودی یا همون در زندان ها کمبودی می شود، خوراک و بعضی چیزهایی که موادهای لازمه هست برای اونها برای دسترس کردن در تاجیکستان آسان می شود. وقتی که همین نامه را می نویسد، وکالتدار حقوق انسان در تاجیکستان امید بابازاده میگوید که ما در تاجیکستان چی است؟ یک تورمه نارک داریم، در اونجا 400 زن است. با این زنها حالی ما چی؟ باید که تورمه ها را تیار کنیم، حالی ما شرایط این زنها را آوردن نداریم. نگاه کنید، نسبت باید که جمهوری تاجیکستان، وکالتدار حقوق انسان تاجیکستان، رئیس جمهوری تاجیکستان حرکت میکرد که این زنهایی که در روسیه است، در زندان ها هست، اونها را آورده شد. باید که اینها حرکت میکردن. وقتی که از جانب روسیه این گونه نامه نوشته می شود، لیکن معامله مقامداران تاجیکستان نسبت این زنها چگونه است؟ حال زندان ما تیار نیست. ما این زنها را چی آورده گویم که در زندان با جای تامین کردن نمیتوانه. این است معامله گویم که حکومت به نفرهای محتاج، حال مهاجرانی که در آزادی هستند اونها را گپ نمیزنید. انسانهایی که زنهایی که در حقیقت محتاج هستند درباره اونها گپ زد ایستاده. میشد که گوید که این زنهایی که 150 تا زیادتر 200 نفر ممکن باشند، اینها وقتی که از خاک مرز تاجیکستان را ترک میکردن اینها جنایتکار بودن؟ نه. زنها، مادرها، خواهرای بهترین بودن برای فرزندانشان، برادرشان، پدر و مادرانشان. لیکن زندگی همین نوبکاری ما مجبور کرد که این زنها، این مادرها، این خواهران ما چیکار کردن؟ این دولت ترک کردن. بیا وقتی که از جانب روسیه نامه نوشته شد، باید بگفت که نفرهای مقامدار تاجیکستان بیا که ما چیکار کنیم؟ زندان نداشته باشیم، بیاریم همون 150 200 زن در گستین جای کنیم. برای چی؟ برای که این زنها امروز جنایتکار شدن، لیکن در تاجیکستان قبلا اونها جنایتکار نبودن. زندگی اینها رو مجبور کرده است. لیکن جواب این است که ما چی نداریم؟ برای اینها را جای کردن در تاجیکستان شرایط نداریم. بعدین وزیر گویم که مهاجرت و مهنت تاجیکستان در مسئله دپورت 36,000 و چند 500 به نظرم بود اگر خطا نکنم شهروندان تاجیکستان سال 2025 سوال داده شد که یک ژورنالیست سوال میداد که برای چی اینقدر انسان چی شد از روسیه رانده شد؟ در همون جواب میگوید که گناهکار خود مهاجران هستند که چی نمیکنن؟ به همون قاعده و قانون همون دولت رعایت نمیکنن. حالا اینکه تاجیکستان خوب میداند که نه اینکه مهاجرهای تاجیک در روسیه امروز عزت و حرمت نمیکنند. رئیس جمهوری تاجیکستان در روسیه حرمت نمیکنند. دولت تاجیکستان در روسیه حرمت نمیکنند. همین مقامداری که امروز در وظیفه است احمق امروز در همین رسانه ها صدها ویدیو نوارها هست که نفرها رجیستراسیون دارند، پتنت دارند، میگیرد، میدراند، میپرتاید. صدها امروز شهروندان تاجیکستان با راه قانونی شهروند روسیه گرفته بودند، همش از شهروندیشان کشیده گرفته ایستاده است. این بی قانون گویم که ناعدالتی ظلم بالای تاجیکستان آشکار است. بجای آن که آشکار گفتن که روسیه امروز سیاست نادرست، یک سیاست ملیگرایی، ناسیونالیستی و نفرت نسبت مردم آسیای مرکزی و تاجیکا برده یا تاجیکستانی ها برده ایستاده است، بجای این گپ را گفتن چیکار میکند؟ باز مهاجرانی که دپورت شدن اونها را گناهکار میکند. این سیاست است، سیاست آشکاری دولت که ما در رسانه ها میبینیم چی است؟ یگان سیاست یا که یگان سیاستمدار برای منفعت فرهنگ، دین، آبرو، عزت، شرف این ملت حرکت نمیکنه. فقط چی؟ در همه چیز مردم تاجیک گناهکار است. حتی که دیروز در زندان خوجند چند نفرها کشته شدند. امروز معلومات ها میرسد که در ولایت ختلان چند مرده را بردند.
در ولایت سوخت چند مرده ها را تقسیم کردند. در شهر کانیبادان 2 نفر، یکی استاد ورزشی اتحاد جمهوری های گویم که شوروی بود، اوید به بوکس، منصور نظرов، دیگر دلشاد اکرامов. مردهشون بردن، یکتاشون دیر گوراندن، یکتاشون امروز گوراندن. برای چی؟ نفر خیش و تباری منصور نظرов میگه که بعد 1 ماه باید که به آزادی میبرند. چگونه این نفر را کشتید؟ مستر سپورتی SSR صحت سلامت بود است، حتی که نفری که با او در زندان نشستگی در کامنت می نویسد که این نفر خیلی قوی بود، حتی که در زمستان چیکار میکرد؟ با آب خنک آبازی میکرد. بوند در زندان گفتن کشتن دادن. هرگاهی که بوند در تاجیکستان می شود، تاجیکا کشته می شود، رحمانوف ناپدید می شود. این بوند هم با چی؟ با ناپدید شدن رحمانوف علاقمندی دارد. بعد این خبرها می آید که از مثالی که از مردم بدخشان که در گویم که دروازو یزدگلام و دیگر جا بوست هایی که هستند که نفرهایی که گویم که مسلمان هستند اونها را نامشون میبرد به مقامات های گویم که قدرتی می سپارد که از اونها پول ستانند. بعضیشون از روسیه دعوت میکنن میبرن 100,000 200,000 سامانشون برای لایک و برای کامنت و برای از کجا پول گذراندن کشیده میگیرن. این قدر ظلم برای چی؟ همین مردم عادی برای این حکومت چی بدی کرده است؟ یک گویم که کلخواسچی را باش گویم که با یک شاهنشاه برابر کرده است. پدری کل تاجیک ها نام گذاشته است. باز همین مردم چیکار میکنید؟ با اذیت، ظلم. ولی سببی این ظلم ها همین است که این مردم چیکار کردن؟ یک احمق، یک نفری که نانکور همین مردم سبب شدن که تو به وظیفه آمدی، از برای از همون گویم که از پایان تو را برداشتن تا امروزه حالتت، از برای همین تو چیکار میکنی؟ به مردم به جای رحمت همین گونه پاسخ میدی. این پاسخی تو است، پاسخی ناجوانمردی. البته که باز میگویم که نفرهایی که بعدین بالای وظیفه میآیید، این همه کمبودی ها و این مشکلات مردم است. باید به مشکلات مردم توجه دید. من 10 بار گفتم فردا یک روز می شود که فرزندان شما در همین جایهای همین نفرها میمونند، مردکار میشوند، زندانی میشوند، کشته میشوند، اگر که همین گونه نظام در تاجیکستان دوام دهد. باز بسیاری نفرها میآیند نگاه کن در تاجیکستان ما 100 و 200 و 300 سامان و در یک روز 500 سامان و تا 1000 سامان پول پیدا میکنیم گفته تعریف میکنم. بله، در تاجیکستان بعضی استاهای ساختمان در روزشان 300 یا 400 سامانی کار میکنند. در این چیز معلومات داریم. لیکن 1000 سامانی در تاجیکستان کار کردن در یک روز غیر امکان است اگر که تاجری گویم که پرقوت نباشید. فقط تعریف میکنه که در تاجیکستان خوب است، شما دشمن هستید، بیایید بینید چه گل شکوفان است. سال 90 بینید ای انسان ها، همه دنیا پیش رفته. سال 90 اگر که گویم که دیگر کشورها را حتی که چین سال 90 نگاه کنی، امروزه چین نگاه کن پیش رفته است. افغانستان گویم که سال 90 بینو، امروز افغانستان گویم که نو نگاه کن، همه همسایه که هست افغانستان. بعد این باز یک چیزی که هست که برای همه گفتنی هستم که نگاه کنید که این حکومت نسبتی نفرهایی که به این حکومت خدمت میکنند با اونها چگونه معامله میکنند.
ما چند بارها گفتیم که شرایط بهترین به هنرمندان تاجیک، به دکترها، گویم که معلمان، هر مثل انجینرها، کارگران مقامات، به همش معاشهای خوب، خانه های خوب. دیروز در فیسبوک یک نوار پخش شد، خدایداد عارفی، رژیسور، اکتیوری تئاتر و کینوی تاجیک برآمده از مردم 300,000 قرض میپرسد برای که خانه را دارد، یک پسر دارد. نخواستم که میگوید همون نفر پیرانسال، نخواستم که میگوید فرزندم به مهاجرت به روسیه رود، نخواستم از برای همین قرض دید. میگوید خانه خرم، میگوید بانک رفتم 300,000 گفتن، بعد 10 سال اگر که قرض برگردانم این 300,000 چی میشود؟ 650,000 سومان میشود. التماس میگوید قرض دید. گفته این گونه هنرمنده که نگاه کنید یک عمر انسان با عزت زندگی میکند، در وقت پیریش همین گونه مراجعت میکند. این زیبنده است. یک بار خودتون فکر کنید. همین گونه نفرهایی که عبدالله یک همون مسئله کانی بادام که یعنی که خوب از منطقه شما است. من با بعضی برادرای کانی بادام صحبت داشتم در قضیه همون. البته من وقتی که موضوع برنامه را میگذارم دیگر در موضوع دیگر زیاد صحبت نمیکنم. زندان باشد هر چی باشد میخوایم یعنی که داخل همون مسئله صحبت کنیم. همون برادری که از کانی بادام کشته شد، حتی رئیس کانی بادام، حتی رئیس ولایت سوخت هم از اون میترسیده است. یعنی یا آدمی که رکت، یا آدمی که مثلا معروف هم مردم کانی بادام میشناختنش، همین که در زندان کشتنش. همینه که در بله وای نفر گویم که ماستر سپورت اسسر بود په بوکسو. انا همون آدم اینو ببینید که گلچین افرادی یعنی که همین زور میکشه. از کانی بادام باید کی را بکشه؟ یعنی که مثلا باید کی بکشه؟ دولت سورا باید بکشه، معروفه. مثلا کی را بکشه؟ باید عبدالله را بکشه، میشناسش چند کس. مثال آورده ایسم. یعنی منظور که رکت تا میکشه، آدم بکسیار تا میکشه، دانشمند تا میکشه، عالم تا میکشه، یعنی زندانش میکنه، به ابروش میکنه. همین خیلی ها میگذره در قرغان تپه. ها کسی که معروفه باید که از بین یگان کس باید پیشوای ملت بالایی نداشته باشه، فقط تاجیکستان پیشوا داشته باشه، دیگه یگان کس نه. انا همین از صفت و یعنی که عمل کرده رحمانو با شما. همونایی که ملسه بدونه که نمیتد دیدند که حتی رحمانو باید عروس، باید زن، باید دختر، باید مادره که این قدر معروفی داره، میگه یک کار کنه بدنامش کنه، به ابروش کنه. این نمیره. یعنی این از تینت سیاست همین رحمانوف است. نه این که رحمانوف از فقط بکسیارشون بینه، یعنی عالمشون بینه، نویسنده را نه. همین هر کسی که نام دارد او باید اسچیز شود، زندانی شود، یعنی که نابود شود، اتهام تهمت بار کرده شود، هر کار باید که نابود کرده شود. چون که یعنی منطقه کانی بادام دیگه یگان نفر معروف نداشته باشد. منطقه قرغان تپه باید معروف نداشته باشد. کلوبی باید کلوبی دیگه معروف نداشته باشد. این سیاست رحمانوف است. حتی بچهای استراوشن من میشناسمشون، خیلی مهم نیست که نام بگیرم، میگه استاد همین از استراوشن ما برای چی مردم 300,000 مردم این قدر رحمانوف مرغ کردگی است. داماد یتیموف رئیس امنیت استراوشن و این قدر افرادی که در اوجا با بدترین وضعیت گرفتار شدن، من آماده‌ام که برای هر یک آدمی که از استراوشن نامه می‌نویسن، دردی همون مردم میگن، هر مبلغی که شما معین میکنیم و به همون آدم میتیم نامه را از استراوشن، وضعیت همون استراوشن. من اگر $1,000,000 بتیان، من حقوق نوشتن از درد مردم استراوشن ندارم وقتی معلومات نداشته باشم. من باید عبدالله خبر بکنه. من نمیشناسم همون آدمی که رکتش میگن ماستر سپورت سی رای، نمیشناسش. همین که برای من بگه، من در موردش برنامه میتونم آماده کرده. برادرای استراوشن که تاجرای خوب دارن، میگم ما آماده برای تلفن خریدن برای همون افراد در استراوشن هستن. هر کاری که میخوان استراوشنی‌ها انجام تیان. انا من گفتم شروع نر استراوشن این از کانی بادام این طریقه برای من نگفت است کسی. بچهای مثلا اسفره هستن که خودشون مینویسن، خودشون کار میکنن، همکاری میکنن، مردک برای یگان مشکل ندارن. مثلا از کانی بادام همین خیل، از باباجان غفوروف، از هر منطقه تاجیکستان که هستن، ولی از استراوشن بچهای پیدا شدن که میگن ما آماده ایم به هر یک نفری که از نیجانی است، از مرکز استراوشن است، از هر منطقهش هستن، دردی مشکلات همون جامعه خودش، منطقه خودش، جماعت خودش می نویسد،
بگه که برای من هم قدر مبلغ در کاره یعنی که ما روانش میکنیم. مثلا من میگم که فلان اون مبلغ روان که همون نفر نامه‌نویسی که نامه نوشته از دردی هم ببینید که مردم چگونه شدن. برنامه نامه ها که حتی حکومت اومده بود با میلیون بتیاد 1.5 میلیون تو از بین برش. بعضی میگن این قدر زحمت، بله واقعا زحمت است، ولی شما فراموش نکنید که پول میانی مخالفان و میانی یعنی که مردم وجود دارد. یعنی همون درد دیله که مردم با اصلاح میزنن با مخالفان میزنن بر رحمان رو باور نمیکنن. یعنی که پورا مردم میدوند که ما خیانتش نمیکنیم، نه نامش میبره نه نسبش میبره، مینویسد نامه را نشر میشود. برای چی؟ به خاطر که مناسبت میان مخالف و مردمی عمومی کشور وجود دارد. با همون خاطر بچه‌ای که ایستراوشن هستید، اگر او قدر کم بغلید که دیگه نمیدونید میترسید، مرحمت تماس بگیرید. من حتما تماس میبرم با اون برادری که است با شکل انانیمی، یعنی که تلفن لازمتون هست. مثلا میخواهید که نامه مینویسید، مبلغ میخواهید که برای درد مشکلات خودتون نوشتن، یعنی نامه مینویسید و برای شما همین نفر استراوشنی که از در یک منطقه دیگر قرار دارد مبلغ برای شما را میفرستد تا اینکه شما چیکار کنید، شما مشکلاتتون حل کنید. مثلا در خانه شتگی میبره وضعیت هم میبینی مینویسی، میای در خانه با تلفن روانش میکنی، میگوی اول که من از استراوشن وضعیت مشکلات استراوشن نمینویسم و روان میکنم. ما اونا به پول به یگون چیز از شما میگیریم نشرش میکنیم و هم یعنی که همون نفر از مثال کلوبی اگر بنویسه اگون پول نیست برای او را، قرغانی بنویسه برای اگون شعر نره، قرغانی کلوبی نبرماد است که ای کلوبی یا ای قرغان یا یوون اگون جو بنویسه من مبلغ میدیم تا اینکه مشکلات بنویسه. ولی اینا از استراوشن برماد همین مسئله. برای چی؟ به خاطر اینکه چیکار میکنن؟ میگم من میخوام که همین مصیبت و مشکلاتی که در استراوشن هست همونها نشر شود، یعنی همونها را مردم نویسن. یعنی خیلی بچه‌ها استراوشن کنن. بله دینا یک مرده به کلوب هم رفتگی است. خب دیگه کلوب از همون زیدان خوجند. بله اولی آهسته یک مرده رفتگی است. از برای همین چیزی که در همون در آغاز همین چی شد تو گفته بودی که چند نفر مردگی هستند. من فکر میکنم که امروز همون بعد کشتار اونها را در همین گویم که مرزینیک ها در خلدینیک ها جای کردن، امروز آهسته آهسته تقسیم کرده شدن. از برای همین اینو دیگه وظیفه شون است برای اینکه یعنی که یکی از سیاست های دیگری یعنی که کدام فراموش نکنید، یعنی وقتی که یک حادثه می شود به خاطر روپوش کردنی مرگ رحمانوف یا همه رحمانوف باید زندان بزنن تا اینکه هوش مردم از رحمانوف علیه لعنه ای طرف بروه به زندان کشتن. دیدن که وضعیت بزیبای باید مردارا تقسیم نکنن، در یگون جو خبر نگن، یا تا با رودکی را بردن با کلوبا بردن، یعنی که به هر منطقه همیتا باید مردم گلچین کرده میکشن. از کنی بودم دادن با کلوبا بردن، با رودکی را بردن، یک تای دیگه با یوونا بردن، انا که یک تای دیگه با ورزوبا 5 تا نگاه کنی منطقه را 5 مرده فعلا تقسیم شدگی است. همین خیلی منطقه به منطقه تا اینکه مردم اب نشان بتیان که اگر گپ زده ما شما را میکشیم. این سیستم قتلم یعنی که باید شکل گذاشتنش با گذاشتن در مسئله دین چسبیدن، این گوسپندزاده ولیزاده ولدزینوزاده شهرینه و برآوردن بگن که ولیزاده بودن، یعنی که باید که دیگه سردار سی برای اینکه با قتلم نشد، یعنی که این ورسیه را باید شکل همه برای ترسی مردم تا اینکه رحمانوف اگر مردگی هم باشه ایره طرف مونه، اگر که خستیم تا میکشیم تون دیگهش مسئله در رو با اینکه این مرده را می طرف مونن مسئله حج برآوردن. ولی تو مسئله میکشیمون حجمون تحقیر میکنی، ما میدونیم تو کی، ما میدونیم که تو چی گونتی نداری. ما را باید که رحمانوف لعنت کرده الله ببرویه لواج لاو لنجو همیتا باید گپ زنه. امروز 12 فوریه گفته بعدن والنتینای بعدن کاروچی پیتوخوفای برای مردم یگون تبریک یگون کرکنه که چیش بگن دیگه خیلی حالا گفتن روز 12 میبره که میبینیم روزی 12 دن والنتینا روزی کایم است 13 یا 12 نمیدونم همون روزی که 14 هم بود است. روزی دن والنتینا روزی 4 همون روزی پیتوخو برای اقلا تبریک نام مقامات پیتوخ شاخی اگه پرابلم نیست که 12 هم که نتونست 14 هم برو ریاستتون آزاد قطعی رستم تو اینکه دامو دن پیتوخوف تبریک کنه مردم تو اینکه اگه گپ شوا. ولی مهم برای ما بدن شای بدن شی من فریب نکنه، یعنی 33 سال
لعنتی ما را به ظلم و بدبختی آورد رسونید. ولی امروز ببرو تا اینکه ما بفهمه. ببینید تو وای شیطنت تو باید دروغ خاطر نمیتونی حکومت کرده در زندان میکشی تو، یعنی که فلانی زاده ولد زینا زاده تا میبروی میگوی زیدی حج گپ زنه، یعنی سلیمان دولت فهم میبروی میگوی که قرآن محرفه، عبدالقادر زاده را میبروی میگوی که یعنی که یه روز روزه را پس بکنن یا یه روز پیشش بکنن. با کدام عقل اینها امکان دارد ببرن رمضان از قبل اعلان کنن؟ بله اول 18 گفتن امروز 19 گفتن. سومو لیرویا فافترو لیرویا. ببینید روزه بگیرید، ببینید افطار کنید. بله هفته قبل اعلان کردن ماه رمضان یگان نمود خیلی با یگان چیزی سنت درست نمیگیره. میتواند که شعبان 29 باشه اگر 18 هست، اگر شعبان 30 باشه 19 هست، هیچ مشکلی ندارد. ولی ما باید دقیق کنیم، چون که ما روزه را با کلندر نمیگیریم. رمضان و روزه گرفتن با کلندر نیست. کلندر یگان معنی نداره. کلندر در روزهای معینی دیگر است برای دولت‌هایی که تقویمشون هجری قمری است. ولی ما در قضیه‌ای که دیدن ماه رمضان باید به دیدن بگیریم، به دیدن افطار کنیم. یعنی این با کدام عقل یا درستش میکنن 19 هم است، значит به روز نوروز توریش کردن یعنی عید رمضان تا اینکه مثلا فوریه 28 است باید برابر است به روز 20 روزی، یعنی که چی شوه روزی همو چی میگن آخه عید نوروز قطعی عید رمضان به یک جایگی مناسبت باشه و بعد از او بخزن جشن بازی و یگان کارشون دو وعدنام کنن. یعنی همه کارای اینها هدفشون حلشون چی است؟ همین لوبای کار میکنن چیزی که حاکم میخواه. یعنی اینا هدفشون حتی بدین الله بازی کردن است. یعنی به شکل شما نمیتونه دولت پیش برده. و مخالفت دولت چی کار داره با آن چیزی که مردم روزشون کای میگیرن؟ گفتی که تماما همه کاری مردم در اینو دخالت دارن. بعد تمام ساختار. بله همین یک چیزی که هست که باید باز لوا کنیم که نگاه کنید که در طول همین یک ماهی آخر گویم در ارمنستان یک زن دستگیر کردن با اتهام سلفیه. امروز در رادیو آزادی برآمد دو شهروند تاجیکستان از جانب امنیتی قزاقستان شکنجه حتی که شکمش بریده است برای که بالاشون تهمت کرده ایستادند. بعد این 2 روز پیش 8 جوان تاجیک به حکم ابد در ترکیه حکم ابد گرفتن. 8 جوان تاجیک همون سال 2024 همون چی بود که گویم که ترک در چرکوف گفته بودن، در همونجا 70 نفر دستگیر کرده بودن. از همونجا زیادتر گویم که بچه‌های تاجیک بودن، بالاشون تهمت شدگی است، چی شدگی است بالا که معلومات نیست. قفقازی ها کمتر است، تاجیک ها 2 تا گویم که پژیزنی سراغ گرفتگی هستند. باز امروز مقامات تاجیکستان با طالبان چی کرده ایستاده است؟ مذاکره کرده ایستاده است که همون نفرهایی که از تاجیکستان ترک کردن تا به خاک افغانستان رفتن اونها را با پول عوض کند. اینا من حیران هستم که نگاه کن که تاجیک کجای نرود، هر جایی که میبینی یا که مواد مخدر یا تروریست یا اکستریمیست. همین خود حکومت حتی که همین مقامات اجرایی نزد حکومتی مثل شهرها را نگاه کنی میروند در اکستریمیسم و تروریسم. دیگر معما نیست. گویا که همه تروریست است این مردم، همه اکستریمیست است. میفهمی؟ بالای ما هست و تاجیک نه در داخل نه در خارج روز نداره، نه در امریکا روز داری نه در اروپا. همین در اروپا تو خرسندی سوال با تو برادر عبدالله، تو دانی همین تو میخری نماز تا میخونی یگان کس کارت نداره، ولی تو خرسندی در همین اروپا سوال با تو. همچنین آدم در اروپا بودگی سوال خرسندی. نه من خرسند نه من خرسند نیستم. من خرسند نیستم. بهترین زندگی داریم، هم درس میخونن، رئیسا و وزیرا بچه‌ها کودکاشون صدها هزار مصرف میکنن پول تو بیان در دانشگاه بخونن، در بهترین دانشگاه خونده‌سن، 4-5 زبانی آموختن، چمپیون شدن، تمام کار شدن، ولی بازم میخوایم وطنمون بر بگردیم. بله. ما میخوایم با وطنمون بر بگردیم، نفس در وطنمون بکشیم. ما تو را میخواهی، تمامی ملت مهاجر مظلوم و دربدر همین کار را میخواهد، ولی کی ما را نمیمونه با وطنمون بر بگردیم. تو فکر که پدر داری، مادر داری، 3 برادر داری و یعنی که همسر داری،
تو گریخته تو نمیخوای از پیش برادرات، فرزندت، مادرت، پدرت بیرون شای، ولی در همین خانه شما یک آدم است که یا برادر تا یک نفر از همون خانوادت پرابلمت میکنه که تو در همون خشلاقت زندگی کردن نمیتونی، در بیرون هم پرابلمت کیس است. تو منتظری که همون آدم یا اینکه بگه خب واقعا برادر بر بگردی و من کار ندارم با تو زندگی تا بکه، یا اینکه بم برای نابود شود تا اینکه تو بر بگردی برای زندگی تا دوام بودی. یعنی همین ملت، همین مردم مشکلاتش تنها یک عائله هست. زردشتی را، مسلمان، مسیحی را، یعنی یهودی را، تمام مردم یک دشمن داره. مرد اقلا ما بگیم که همین آدم بسیار آدم زور زردشتار را دوست می‌داره، یعنی زردشتار اجازه داده است که زندگی نه آخی. چقدر زردشتی زندان میکنه، چقدر مسیحی زندان میکنه، چقدر عالم، چقدر دهری، چقدر بدین، چقدر مسلمان، ولی از همش بیشتر دشمنی با مسلمان و با اسلام داره، چون که میدونه که ایدئولوژی که انسان دارای عقیده و ایدئولوژی مشکل است با اون، باید او را کشته شود. انا همین از بدبختی این ملت. باید این ملت کار کنه و وطن برگرده. چخل اوشا باید این ملت باید بداند کار کند که دیگر رحمانوف مرگش، نابودیش، هر چیزی که هست این ملت باید بفهمد و با وطن برگردد. برای با وطن برگشته زمینه ها را این ملت باید آماده کنه. ما رستم شود با همین دوام دهنده همین نظام باشه. خلافت عثمانی 800 سال ادامه کرد. یا خلافت برای چی؟ برای یا نظام بود. یا نظام درست یا نظام پدر میمرد بچه میومد که همون نظام پیشتر رفتن میگرفت. همین رحمانوف هم که بره رستم اگر بیایه همین نظام رفتن میگیره، با همون خریب، با همون حیوانی، با همون مهاجرت، با همون زندان شوی. پس ما باید یا اینکه کار کنیم با وطن بر بگردیم این نباشد، یا اینکه ما دیگه نمیدونیم چیکار کردن در کره راهی ما با وطن باید کشاده شود. از برای همین من در آغاز برنامه گفتم که آینده مثال بهبودی این دولت و حیات زندگی مردم از خود مردم وابسته است. رحمانوف روز یک روز میمورد، لیکن باز اگر همین مردم باز چاپلوسی کنند، باز لگن برداری کنند که باز یک تا دیگر میبینی که با یک فرعون دیگر چی میکنند، تربیه میکنند. همه در دست مردم است. همین مردم سبب شد که این فرعون شد. اگر که باز همین مردم از حق حقوق خودش دفاع نکند، باز یک کسی دیگر بیاید، باز فرعون میشود. 100%. از برای همین آینده مردم البته در دست مردم است. زندگی خوب 100%. تمام ان شاء الله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلامت سربلند باشین. برادر عبدالله هر وقت داخل می شود سخنهای مهم از نکات مهمی که در دنیا میگذرد یعنی که معلومات میتید و این خیلی تاثیر خوب دارد به خاطر آگاه کردن مردم از وضعیت‌هایی که در منطقه و یعنی که اطراف کشور ما و شما میگذرد. باید یعنی که بحث‌هایی که در مسائل عمومی که در منطقه میگذرد هم باید ما همیشه تاجیک باید آگاه باشد. خب ماشاءالله 624 نفر در گذاشتن لایکاشون یعنی که نترسیدن از رحمانوف و 4700 نفر تماشا کرد برنامه را، ولی 623 نفر در گذاشتن لایکاشون نترسیدن. مرد زن یعنی که لایکاش نگذاشتن. مردم از الله باید بترسیم. دیگر هر کسی که از رحمانوف میترسه بدونه که او مردی کامل نیست. هر چی قدری که تو از رحمانوف نمیترسی همون قدر قدم به آزادی میگذاری. هر چی قدری که تو میترسی یعنی که تو بدون که به غلامیت رفته ایسی، پدرت بابات غلام بود، پدرت غلام، خودت غلام، بچت غلام. تو باید که این نسل ای غلامی ما و تو باید کمر همت بندیم تا اینکه فرزندای ما و شما آزادانه زندگانی کنند. هم فرزند بگه که خدا رحمت کنه پدر ما برای آزادی من مبارزه بود. همین فرزندای ما که یعنی که در وضعیت بدترین قرار دارند چی میگن برای ما و تویی که پدریم، چی خدمت کردیم؟ و خوراندن و پوشاندن و تعلیم دادن او یک وظیفه عمومی پدر مادر است، ولی برای زندگانی بهتر کردنش چی کار کردیم؟ هیچ. پس آیا فکر داری که ما رحمت نشنویم؟ پس آیا فکر داری که ما یعنی که پس از مرگمون زندگانی خوب و فرزند ما و تو میبینه؟ هر چی قدری که زحمتی که میکشیم ما و تو برای آینده فرزندمون است و برای آینده فرزندمون بگویم ما در قبر باشم انا همون استغفار فرزندت قبرت را پر نور میکنه. رحمانوف که الله لعنتش کنه بمبره، رستم میزنه گیره را آزاده خیلی اسب پوف میکنه، تخمینه رقصی تنگو میکنه،
فلانیش فلان کار میکنه آیا در قبر یعنی که منفعت دارن همی هفته یعنی که فاحشه و دو تا گرچی که سوزی به دستش به خاطر در قدرت هم بدن دلت نمیکنه که دنیا و آخرت تو آباده. کار برای فرزندامون کردیم پس باید کار کنیم که مردگاری انجام بدیم تو اینکه یک زندگانی بوده برای آینده فرزندامون بسازیم. ثمره زندگی ما و تو فرزندامون است. پس چیکار کردیم؟ یک بار فکر کنی. خطاب بله. سلام درود استاد، امیدوارم خوب هستی. و رحمت الله و برکاته. بله. سلام درود هموطنان عزیز، امیدوارم خوب هستین. بینندگان گرامی قدر، من فکر میکنم انشاءالله این سرنگون شد اوجه جانش برآمدگی همین شلید میخواه در مرگ این انشاءالله سرنگون میشه و همین سال یک چند امو و یا انشاءالله نابود میشه و لیدروی که هست و پیر دارند. بعد همین مردم هم همین امومالی ترسش حکومتاش همون طرفداراش ترس اینو از همون ملاهایی که باید دین ناموزن ملاها در اینو همون خرافاتچی و همه قور و بلای در همون بالای همون ملاها تومت درگیان همون نمیخواهند. بعد امام علی فقط همون انسانوی که جسور دانشمند علیم آدمی ناترس بود همینوی فقط نابود ساختگی لعنتی این نیرنگ باست. الله این خور و رسول کنه. ما باید دیگر نترسیم مردم هموطنان عزیز، ما باید نترسیم. ما یک چیز همجا گپ زنم، من دوره استودنتی دا یک نونبایخانه دا کار کردم، همون آدم دا من فهمونم همون نزد با بیبیش در همون امام علی سکرتارکش همونجا کار کردگیه یا زوای فهمه نام من شما محمد من میدونی خوشرو خودت کروپسیا دا کار میکنی برادر انشالله اگر همی کروی بود کنی همین برادر دا همون پولنی چی گپ خبری میشه همشه خودی رسان کن که حکومت امام علی شکست میخوره این لعنتی سرنگون میشه. گوش کن برادر من شما محمد من در همون سلخوز خوندگی من لانشافت دیزاین تمام کردیم اکو اوجا دا من دانشگاه دا داخل چیدم من اوجا نبرات بساو همون سعودی بدگی من گم شد برای همون وایمبلد من خوندم اونجا بود کردم یا ایلوچ کرد بود کردم با قینی ازو کاروچی برادر من گوش کن تو کروپسیا دا کار میکنی اکای تو خوز ممکن ملیسا کار میکرد پالکونیک ممکن پالکونیک شدگیه پدری هم همون تای دست امام علی کار میکردک هوای شروع میدونین همون دانی اگر چیه با خبری باشه هوای خبردار کن تو وطن اساس من در اوجه 4 ساله که من دانشگاه خوندم من چند جا دا من اوجا چند جا دا من کوارتیران استودگیم یگون وای نمیشه با پروستا تو من گوش کن برادری من اگر خدمت کردی چی گپ خبری میشه همون پالکونیکو یا همون زبانی دوروی چوپلسه که طرفداری از امام علی میکنم هوای پولنی запис мешава фото номнавис полни даҳани гарантияи ягон чӣ намеша инсони хуб аст иншоалло эмомалии лаънатӣ сарнагун мешавад ту худут ба фикри ман ки пурра медонӣ чӣ гапу хабар аст иншоалло ту мана фаҳмидӣ ҳамин бародарда агар ки карди кора буд карди اوزد مرد برادر رگری من خداخواه انشالله که فهمیدم برادر کسی بود که اوزد گم شده است نفهمیدیم برای چی اینترنت تا یا ولی حالا هم هستی اوزد نیست برادر خوب انشالله که فهمید کسی بود برادر خواهش میکنیم یعنی که امی چیزایی که مربوط به عمومی نیستن امی گپا را همه وقت کوشش کنیم برای گپای عمومی بزنی انا فلانی و انا ما فلانی و انا مامای ما و چایت را میشناسته و چایت بابای ما را میشناخته هم گپمون رو باید بمونیم یعنی هدفهای برنامه برای پیشبردی یعنی مبارزه به شکل‌هایی که نافع باشه اگر یگان پیام یگان چیزی باشد در نامه ها بنویسیش تا اینکه در نامه ها برود کسی که میخواهد گوشش میکنه میبینش حتما. خوب وطن 665 بعد دیک صبور سلام علیکم بفرما وطن 665 السلام علیکم و رحمت الله و برکاته امیدوارم خوب هستید تجستی استاد برنامه خیلی برنامه خوب باور که انتظار بودیم ده همین رسم شموندی هم خیلی عجب خرسان کدگی ده همین مردم خرسان دعا کده سای
ای خدا لعنتش کنه آخی. هر کس که قطعی همی هسته نمیای عاقبت پیشوتونی نمیای. اول پیشکی ما همی برادر کی را یک کوتاه سخن بگم نمیچونم داره. ریگری یادم میگه مرا ظلم میکنن، یادم میگه خیلی و خیلی اتکامی هستید. ای برادر تو میگونی میگه جو خوندن نکنی نمی کارتونا. خطونا کم ترک یک همی چی بگیرین چی در کورم چه خیلی که تو چند بار میفهمونه ترکی گپای عمومی گپ زنه میتونی گپ زده کجا میبروی اینجا. یعنی برادر قطعی ما یعنی که 5 ساله هیچ کس نمیدونش، هیچ کس و مهم هم نیست بدونش. یعنی اینجا گپ زده است برادر در همه چیزو هست. یعنی که کوشش کنید گپایی که بزنه که با منفعت باشه در موضوع وطن، در موضوع یک آدم من کیم من چیکو یگون اهمیت ندارم برای رحمانوفا. خط آشکار کردن یعنی که این مرگای لازم نیست شما خودتون نه چهرهتون آشکار کنید، نه نام تا بگی، نه فامیل تا بگی، نه کیم بگو، یگون گپ نگو، مبارزه تا بردن بگی. یعنی عمومی هدف هم در صد دملو ما قطعی تو روزی ما همی را گفتی سماخی که نکنین تری کروش مو سیوست در اینی سیوست یک کاری شوخی و چی نیست دای مثال بله اکی دیگه مو نمیفورم میگم چند بوره میشه خود دملو بخواه نمیدونم اخواه بخواه اودم هر خیلی میفهمم انشالله میفهمم برادر. بله خب بله برادر میشه انا مسئله بیا موضوع را گپ زنیم دملو کم ترک بعد چوپلوسو را گپ میزنیم کوتاه بگیم خی همی از جوجه گفتی که خود دوملو من گفتم تا چطور نگوش میکنم ده یعنی تاری ما حرکت میکنم پراپوستید نکنم تاری فیلتروات میکنم همی از جوجه خودت گفتی که بور کدن بردن کی بود چی بود خونه رحمون فده در نظر داری هم قش بس ایتون گفتی فهمیدگی و فهمید مقصد که پنیت نه که اینجا باید مردم بفهمه که همو درون نورومای نورومی جوش میزنم خیلی نه سم دل درون نورومای. یعنی مثلا چه خیلی بگم همی وقتی که دشمنی یک سری هم وقت باید فراموش نکنی همی منه رحمانوف یکون کار کردن نمیتونه انا همی دشمنی که در درونی منه کو ضرری منه انا همو رسونده میتونه آدمی که اکتر مای ضرر انا همو آدمایی که در درونی رحمانوفن همونها به هر راه به ضرر گردونده شده ایسن. انا یه مقصد با هر راه از داخل دنیا به ضرر گردونده شده ایسن. ایرا بفهمی آدمای در بر رحمانوفه به ضرر و حالا شما قطیش خدمتش داره به ضرر گردونده شده ایسه وقتی که این صغیره گله بد رویا ترا ببینه که بفهمن که تو قطعی هموی او گپ یگون کسا ای بچه گوش نمیکنن میگه بس که حضرت احترام داریم خب که آدم قطعی نمی ظالم بود ما را ظلم کردگی های من اوتما کشته است من تقایی ما کشته است من را ظلم رحمانوف گریختی در قپی ما خوردگی های اوجا تو وقتی حکومت برقرار میشه و کو خیلی گپ میشه با همون خاطر ای همی به همی روشنی تیاقاتانا بزنه او وقت دیگه یگان رحم نیست در شما. بله دوملو خدت همی جده زور قید کدی و ما گفتنی بدم مثال با خودت گفتیش که درونی ما در نظر ما درون نورومای درونی هم خونه درونی هم سمک نورومای را بفهمن درون خونه برده که کشمرای این همویه که مثال چینم داره اون همویه که ما فقط میگم شون که همینجا غلومای هر قبگوشی پگان دارن که رتبه دارن چخیل کشتن تجاوز کردن یا دا باید تربیه شوه یا دا تربیه نمیشوه دوملو بیسورش دا ما فکری ما شاید شوه برای که چراغ ظلم محشر نمیسوزد شب دیگر در خونه همو انشالله میسوزد خدا بسوزد ایره مردم برادرو بفهمین هر کسی قطعی موی هستین الو خورک نو آدم میره که قصد نمیگره ینم آدم ما هیچی گفتنی نیستیم قانونی او وقتی قانون که نباشه خطون میدونین خورک نو آدم میره که قصد نمیگیره اگر که این طرف بگذره کاملا بخشیده شود ما در سوالمون جواب گفته میتونیم. بسم الله مردکیم. سلامت باشه برادر. نه این مهم این را باید بفهمن
ایرا باید بفهمن. اگه دنبال مسئله چاپلوسا و اینایی دیگه و دیگهش آخی ای مردم کجا خطون همه درون این هم چاپلوسا و این همی آزی با یکی اشدی ترینش میدونی کی بوده؟ این هم لنگری ای کو بلاگرای لنگری ای با وجون لنگری ای که این هم دکتر پاکت دانجوا و پانجان پیتخوخی ایوبی بوتیمکش بس نکد با و پیتخ انا و باید جواب بگن هر که همورا پیتخ نمیکنن در آخیر با پستوبکش انا ما هم مثال دشمنی همی ملت های پدن علتا گجو همون صورت های نمی رستم مالی را دام بدم مونده سای شیر بچه هم ماشالله بسم الله نخواه شما که این ملت تجاوز کرد زمین فروخت تحقیر میکنه دوملا یا چی رم جا کو تو میگو میبرم میگه وطن آرام آین بهترینه. ما برنامه گذشته گفتیم که یک خونه را در چند کس میفروشد دیکتاتور رحمانوف کنترل گم کاگی ای آیا جهت دیگه اگر کنترل گم نکوشه سیستم ای دولتداریش نمیای اخی یک خونه را با چند کس میفروشه. امروز در دوشنبه دختری مرده گم شده در از آزادی دادیان همیای دولتداری این چی معنی داره؟ در قصر سفید ای دونو پایانتر گفتیم که قصر سفید ای وزارت امنیت وزارت کارهای داخلی همه چی همونجا داره کنه کامیرا ها رکلام هم میکنین شاهین داریم کامیرا داریم انمی ای مردم بفهمین ای چی معنی داره؟ معنی او را داره که مایه خط از کرایه دختری مردک دختری زنک امروز گم شید پگه دختری تن گم میشوه ما نمیخواهیم میره این هم کارو شیده سعی کوخی ما ای پای زندگی خمونیم مبارزه ما فقط هم یا دیکتاتور یا اویله های این همیره شیده سعی کو ولی همیره تحقیقات نمیکنم برای چی؟ دختری که در دانشجو گم شده خشوچه و فسانچه 18 ساله 20 ساله چند ساله برای یا در گریمو همی اولاده یا در گریمو همی رژیم ایوخی تم دختردار میشه یا داری تو نگو که به خطرم ما در پوفیگای زاتو ما در زنم تینجای انمی ای عاقبتش گمشه یا در گریمای کیف میکنه با مردشه میگن که سالدت گم شده میگن مردشه فلان جای افتیم خچه نمیچکده درسته بیاوید یا الله حفظت کنه و خدا مردم با اوکران سخن کن ببرون مردم بدروین جوباجو شوم کاملا دیگه نگاه نکنن وقت نمونه برای که اگر او اویله جوباجو شوه کو با قدرت درستر شدن میگیره ما باید نمونیم مورا و باید دوملوز دم جای نمی جنبروی شونه باید ما نمونیم زبستوف که اعلان کنین گجا شید این رسانه خپای فیروز عید خپای از در تیوی الena مشکو خپای رادیو آزادی خیلی چیز نویست گم شده از یا پیروز کاملا خپای وی در درون بودگی میترسنی که پا نوشتن تو و زندگی کنیه نه خیلی همی از در تیوی چی؟ الena مشکو خیلی که نمیدونم اون نوشته سن معلومات باشه که بنویسی یعنی یه چیزی معلومات نبودگیه چی بنویسن؟ هیچی ندارم بوکی بس تایوخی همین قد گفتن نمیتونه چی بین الف تیوی کدش دوملو برو اومد گفت که گم شده گه بو مردم بخیزن گفت کنترل شد دستش میگیره یا نه گپی بزیر نگفته همین الف تیوی برو همین بنویسن که رحمان گم شده ملت دولت چه میگیره یا که ظلم داری با دوام میکنه هم خیلی بگین مردم باید بگیره رژیم باید در دست کنترل خودش بگیره دوملو این چی نکنه با همون بگه میگم بشوه رستم نشوه باید با همون کشتاری نهزت هم بیچولای 4 مسفله که در هم درونه کشته و برورده سن با همون زندانی های بیچوله و قتل کشتار با همون بیس یک کو رستم چی میکنه مجدد کنیم یا سال 2 سال نمیکنه ای گه چی میبره یک گه میبره از وینی زفراژینیا این همیه کارو بور همیه زنده خدا کنه که ملت بفهمه انشاءالله بارک الله. خب قبل از اینکه بیک صبور و باز خطاب و مؤمن علی اینو برآمد کنن یک نفر در اینجا نوشته است که
سخنهای محمد اقبال نادرست است. یعنی چی که تو کار دار نشو، این تقام کشته است سمسود. ما این گپ نگفتیم که یعنی که ولی وقتی که حرج مرج می شود، وقتی که تغییر دولت می شود، تغییر نظام می شود، هیچ کس نمیخواد یکون کس سمسود کنه، ولی اون مردم تا اون رسیدن به همون دولت جابجا کردن خیلی کارو می شود. این چیزا ما نمیخواهیم، ولی باید بدانن اونا این آگاهی است، این اخطار تا اینکه آگاه باشن. وقتی که او کارشیر دیگه فایده نداره، او آدم کردگی برای 25 سال هم زندانش که چی فایده داره؟ او باید بفهمه ای حاضر اساش بروشنی بزنه. هیچ کس نگفته است که یگون سمسود میخواه یگون کس. من کایدن برنامه سمسود اجازه دادم، سمسود هیچ کس نخواسته است، ولی او آدمی که یعنی که 3 برادرش رحمانوف کشته است، آتش کشته است، یک برادر دیگه در زندان ای. تو فکر داری که او یعنی که همین تشتگی آرام میشینه با میایا یعنی که خواب میکنه میروم تا میگه حاضی من فرصت دارم کار ما خون روشن میکنم. یعنی اینا نمیتونی پیش رش گرفته وقتی که حرج مرج میشه. به همون خاطر قبل از اینکه یک گپ میگم اول شما خلاصه گپ فکر کنید بعد گپ زنی برادر. بک صبور. بله بک صبور، میکروفون تا گرم که گپ زن. فیلم بک صبور نیست. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته داملا. برکاته. بله پیش از همه اومدیم و شریف رمضان برای تبریک میکنیم. انشالله که در دهه اول قرار داریم، چون که 19 هم دم سر میشوه انشالله. به همه که برادرایی که شنونده و بیننده و کمی نویس هستن کلاس مانن به همشون تبریک میکنیم. این ماهی بزرگه سر اول. دیگه است که 3 تا موضوع را میخوام کوتاه قید کنم. 3 موضوعی که ما در دوام روز در رسانه ها و در اخبارات و خیلی بگیم سرلوحه برنامه چیاب دانه مجله ها. یکم که در رتبند جهانی یک از فسادترین دولت آسیای مرکزی شده، از ترکمنستان شده پست. دیگه که در ساحه علم و دانش و بلندی سطح سواد از افغانستان 10 زینه پایان رفتیم. این دیگه مسئله. 3 مسئله از وظیفه سرکنار شدن سردار کمیته امنیت ملی توشیوف و بحث برانگیخته شدن در دولت قرقیزستان بین بگیم امنیتی های طرفداران توشیوف و جوپیر جپارو گام می‌زنیم همینجا. دوملا ببین فسادترین دولت آسیا کنی این مردمی که ایرا تحقیقات میبرن، این علمایی که ایرا سنجش میکنن با گفتی همین چاپلوسای حکومت رحمانوف یا از پیش خود همین ردبندی را میکنن یا که به یگان اساس میگیرن یک دولت هم میبرن در سطح پستری قرار میتین. به شک شبهه دولت رحمانوف یکی از دولت های فسادترین دنیا هست. دزدی هست، مال ملک مردم خورده میشود، در همه ساحه ها پول ستانیده میشود، معارفش در سطح پستانی قرار دارد، دخترش در سطح پستانی قرار دارد. 25,000 یا که 85,000 نفر تاجیکستان در همین دوام سال گذشته از تاجیکستان به ازبکستان رفته توبت کردند. در ازبکستان در وطن کچو نکردن، توبت رفته در ازبکستان. همین هم میدونید دوملا خودت خوب نه؟ بله 100%. من هم میگم که از ازبکستان پرواز کردن، از هواپیماهای ازبکستان استفاده بردن به خارج، این خودش 200,000 یا 250,000 نفوذ میگه. این فسادترین دولت رحمانوف است. به خدا قسم ما اگر که رحمانوف حداقل 20% کیمچین ایر میشید که میدونیستیم که آخه پدرش نالت که یگان دولتی هستیم که یادرویی داریم، ای داریم، او داریم، به خدا رحمانوف طرفداری میکنیم. ما پیشواش میگفتم نیست آخه همین نیست، گفتی همین برادر آخه گوخایی، همین گوخایی نمیشه آخه نیستویت همین ما پیشواش بگیریم. شرم میکنیم به همین. به خدا که میرش پیشوا میگه من نمیدونم که فرد بگاه میاد در خانه در پیش فرزنداش که در چهره فرزنداش نظر میکنه. این یک تا. دیگه دوملا در ساحه علم ما 10 زینه از افغانستان پایان رفتیم. بچه ها افغانستان 50 سال شده از جنگ داره.
ما 7 سال جنگ شهروندی شد، همه برای قدرت جنگ کردن رحمانوف 7 سال جنگ کرد، اومد مجبور شد که با مخالفین تاجیک صلح کنه. صلح کردیم 100%، اومدیم سر میز 6 تیم قطعش آش خوردیم، همه خوب شد، همه گرفت زندان کرد. نویسنده، پروفسور، آدمای دانشمند تاجیک در زندانن. دانشمند تاجیک اجازه نداره که یک چیز از خودش بنویسه. باید چیزی میکنی، باید از نام رحمانوف کنی. چیزی که باید کنی، باید رحمانوف در دست همش باشه، بگویی که رحمانوف. آزادی دانش در ما وجود ندارد. به همون خاطر دخترها، پروفسورها و نویسنده های ما از دولت بیرون برآمده در خارج زندگی عمر به سر برده ایستادن. این ضربه رحمانوف در تمام ملت زدگیه. در تمام ملت از این رحمانوف داره بگیم جراحت میبره. مثل یک نفرای هست ما مردم تاجیکستان که جراحیش میکنی در همو بالشت بیمارخانه خواب است، ما هم جراحی شدگیم. از عالمان و سرکردگی تا سطح پسترین شهروندامو درباره علم ما را آورد سرنگون کرد. دولت رحمانوف در حیاتش آدم با سواد نمیاره، با سواد نمیشه در دولت رحمانوف و دوست نمیداره که مردم تاجیک دانشمند، صاحب علم و صاحب خیرات باشد. به ایره باید باشی که رقاص، شراب نوش، گرچیک، نشعمند باشی، رحمانوف دوستت میداره. خب میگذاریم ایجاد. ببینید برای از وظیفه سرنگون کردن توشیوف چی بحثی خیسته در جمهوری همسایه قرقیزستان. یک سیاستمدار قرقیزستان ببین چقدر تکان داده جمهوری قرقیزستان. انا اینا میگن مرد. شما را از وظیفه میگیره، توف میکنه در رو تو. از آن جمله محمد سعید وبجلوی گرفت، همه پیتوه کرد در پاش پیچون، گفت بره، گفت گم شته، گفت سگی پیر، گفت کار نداری. این همیتون میکنه شما را. امنیت همیتا میکنه، وزیر کارهای داخلی تنی همیتا میکنه، نمیدونم همه که وزیر وزراها تا این رحمانوف مثل نمی پمپرس ور استفاده تو میکنه میپرتوه تو. این همی قدر نداره. مردم دوستو نمیدارن. مردم دوستو میدارن، از پیش تو میخستن. شما ظلم کرده در دوام حکمرانی تو. شما مردم در خطو جلب نکرده، مردم از خطو دور کرده. فراموش نکنه، فراموش نکنه. اعلان میکنیم در همینجا که روز ساعتش میآید، یک تب به یک تب در این کاراتو جواب میتی. از خدمتچی پس تا خدمتچی کلونه. نازی مردم با خدا ما را ظلم کرده. ما مردمی تاجیک ظلم کرده. مال 100,000 200,000 استفاده بودن از حکومت رحمانوف، دزدی کردن، حق ما را خوردن. نکی 9,800,000 دیگه دارد جبر و ستم و ظلم و عذاب و شکنجه میبینه از حکومت. خواه نخواه شما سرنگون میشه. شما یک تا به یک تا نزد این ملت جواب میتیه. مال ملکی که شما جمع کردگیه، ما همینجا وعده میتیم که این مال ملک در بین همه که مردم تاجیکستان تقسیم میشوه، عادلانه با نمی سرداری همه که همون نفرایی که در همون سر قدرت آینده شیشتگیان تقسیم میشوه. شما ابدالابد از زندان میشینی. دیگه یگان گفت گفتنی نیستم. لعنت به این بگذارشم سگ باره بمبرده، سگ باره گوزش ببرویه. سلامت باشید. بارک الله. سلامت باشید. خب بیننده عزیز گرامی، لایک ها الحمدلله 632 لایک و برادران و خواهرانی که در نظرسنجی اشتراک کردند ماشاءالله 1297 نفر در نظرسنجی اشتراک کرده است. 89%، یعنی که به نظر شما محمد رحمانوف در 33 سال خدمت کرد یا ظلم کرد، کشت، مهاجر کرد. 89% او خدمت کرد ولی بسیمه کرد، با عائله خودش خدمت کرد، یعنی 11%. یعنی همین هم خوب دیگر معلوم است که چی است. اکنون مومین، بله مومین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. محمد جان برادرتون پیجی سلامتی و اهل بایدت فرزانکو امیدوارم هم بسیار سلامت. الحمدلله. چی گفتنیم حضرت دوستی گفت همین شاخو دیدن که دفنش کردیم خوب اوقش کرده ای پدن حالتا خوب صفتی رحمانوف هست. انا
یک پیشنهاد دارم محمد جان. نمیشه هم دم بالای گوری هوای پدرنالد یک حجتخانه مونیم که رنگ همون باور که ای موزله و چرا 10 کرات زیاد میشود. اولی آره، موقع یعنی چیز اولی اول مرد شوند مرگش اعلان کنند بعد او شاید یک چیز پرسیدانیم جواب داری همین چیزا نمیدونم. همین مسئله سرتیفیکات آدم و خانه گرفتگیان مثال یکش برادر خدمت 3 کس در فروختگیان یک خانه را پول 78% دادگی مقصد نه عقب شمیوی نه سر شمیوی آدمی که چکدگی همون آینده حکومت ده همین آدمایی که سرتیفیکات ملیک دادشان دارن هوا چی میشوند؟ خانه گرفتن میتونن یا نه؟ آخه برادر گرامی یک مسئله را باید فراموش نکنیم که مسئله های ملکی هست، یعنی که آن چیزی مربوط به یعنی که یک آدم پولی مردم را دزدیده است، یعنی به یک خانه را به 5 کس فروخته است. اولا قبل از اینکه حکومت جدید بیاید و یعنی که مشکلات مردم را رسیدگی کنه، خواهش میکنیم خانه هایی که فعلا نیمه ساختن مردم نخره، پولی نیم نتید. 60%، من 100% نمیگم، 60% دروغن، یعنی که خیلی اگر یگان حالت های خوب نباشد نمیگیره شما خانه پانه. با همون خاطر پولتون مصرف نکنی ها برای یک خانه ای خانه قدیم کهنه ساز کردگی یگان آدم میفروشه ای او بگیری برات 1000 بار بهتر است از اینکه ایامی خانه های نو ساخته که از ساخته هستن شما فریب میکنن شما میگیری. یعنی عدالت میشه، عدالت میشه با همون آدمایی که ظلم جبر دیدن. مثلا یک دامای 5 میلیون مردم از دزدیدگی قطعی رستم دادگی می قپی میوریش میگه رستم پولی من نگرفت چیکارش نبود رو بپکشیم با سوال داد اینا ما میشه همون سومی رستم بگیری یک خانه دیگه آدمی دامساز بکنه و همون او را ما تصمیم نمیگیریم که او را حکومت آینده تصمیم میگیره که ای مبلغ های دامسازها توسط همین حکومت فریب کردگیان مثلا شورخ کی گرفت پولتا شورخ گرفت خلاص خانه شورخ میمونن در فروش خانه آتشه همه اینا را میفروشن پول که همین شورخ گرفتگی همین دامساز پول همین دامساز همون شورخ فریب کاست اگه پرابلم نیست خانه همینا اکتیوهای همینا فروخته میشوند به یک تاجر دیگه پولی همو را گرفته میشود به همو افرادی که یعنی که خانه خریدگیان تقسیم کرده میشود یک تاش خانه میگیره 3 تا دیگه چیکار میکنه یعنی که پول از همون خانه اوتای شورخه خانه مثلا رستم سو میگیره مبلغ میگیره میره و خونه‌اش هم میخره یا که اگون کاری انجام میتیه یا دولت میگیره همون افرادی که فریب کردگیان همین کارا را کی فریب کرده است فلانی میگه فلان اینم یک دام دامجا باید ساخته شود همون افرادی که ای همین دامساز خریدگیان مرحمت پول بگید اینجا دام شبساز خانه مرده کبته یعنی که هر شکلی که همین مردم مشکلاتشون حل شود ان شاء الله که کارا حتما میشوند به این شکل نیست که یعنی که دنیا به دروازه باشد وقتی که همین رحمانوف رفت همه این پرابلم ها حل می شود هر یک آدمی که ظلم خونش گرفتگی است یعنی وقتی که ما جنگ شد رفتیم ما گشتیم تاجیکستان اومدند ما اتم خانه ما را سال 1972 خریدگی 72 در قرغنتی با ما میشناسم ما را ولی وقتی ما اومدیم دکومنت را گرفتگی بودن یک شکل کردگی که گویا اینکه همین خانه ما را یک مردک که تولدش نمیدونم 82 سال 73 هم میمز خریده است چطور فهمیدی؟ میدونم خانه ما منتریش دیگه ما همه را حیله کردن ولی ابراد نگفتیم ببرو برات یگون خانه پونا نیسته خانه ما های خلاص پوی بخور برای چی؟ به خاطر اینکه وقتی که دولت کمیسیون تشکیل میکنه همین قضیه ها را دولت کمیسیون تشکیل میکنه میره میگه کمیسیون میگه این هیواری آزاده های این آیا جهمندی آزاده او کمیسیون تفکاک میشه میگرزه میره ای کیه ای شریف بگی ای شریف بگی ای یعنی که ظریف بگی ای زویر ای یک عروسی زویر دامساز هیچ که چی نمیگه میگرزن میره کمیسیون اینجا خمیشه بوده این همین منصب داروی که
قصر دارن یا تنی هزار یک چند تا دیگه قرض دارن همون مقداری اولیکشون او چه همین قصر را یافتن یا خریدن این معلومه که همش سوی فصل خطی آمدگی هست. انا وقتی که همون خانه که میدونیم که همین حکومتی اولیکش هم قبول او مبین 10 سال او اولیکش اگر نان هم نخره که جمع کده نمیتونیست به همون قصر انا چی میشوند این 100% این همه چیز همین قصرهایی که دارن فساد هست. اگه این را فراموش نکنیم باید که ما باید رنگ رحمان و فوره یعنی که ظلم نکنیم یکتا، ولی هر نفر که دزدی و غارت و یعنی که گذشتهش معلوم است که همین غارت کرده است او آدم خودش میفهمن او معلوم است او یگان چیز پنهانی نیست دیجا یگان چیز پنهان نمیمونه. همین افراد در نظر همون حکومت جدید همین توجیه های همون امنیت های همون کروپسی های هم پروکراتورای دیله و همه حیات هر آدم نوشتهش دیگه است همونو میگذره در حکومت جدید با عدالت همه کار حل میشه و یگان مشکل نیست. انشاءالله که همش توری میشه هر چی تستاری پدنالات بمبرا دفع شوه نظام تغییر بخوره ولی رستم بیایه یگان که از خانه پانش نمیگیره نه اون پدنالات یگان گب نمیشه. بله با همون آدمایی که میگم همون میترسین لایک میمونین ای آدمو 6 سال این همی 5 سال اکتره لایک میمونن یگان مایده پرابلم ندارم یگان مایده نترسین این لایک شما برای محمد اقبال برای اصلاح نان نمیته این لایک های شما یا برادری دیگر را بیدار میکنه که در صفتان راست میسته ای برادرو مونین همون لایک یگان اون کس برای لایک یافتگی نیستن همون خونه تون میرین بگیرین همون اکاونت تون گم کنین و دلیت کنین یا بگیرین هیچ نیست همین یا تله رو پشتا وی کنین اکاونت وی کنین 100 بار لایک همون را خونه رفتن دا بگی و دلیتش که یگان مایده هیچ که نمیوه نترسین برادرو این لایک شما برای بیدار ملت. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خداوند نگهبان باشه برادر. برادر گرامی راست میگه یعنی اون چیزی که مربوط به گذاشتن لایک ها هست مثلا برنامه گذشتگی ما زیر 250,000 بیننده داشت یعنی در 3 کانال یوتیوبی در یعنی که فیسبوک 250 یعنی نیم میلیون یک چتورگی نیم میلیون بیننده در مثلا 3 روز. پس دیدن و آگاه شدن مردم میدونه که همین اگیتاسیایی واقعی ما یگون خیلی تبلیغاتی نبرده ایستیم که اون تبلیغات دروغ باشه تهمت باشه رحمان رو دزده خانوادهش دزدن ظلم شده است مهاجرت کرده است به برق مونده است بچه تا بازوری پرابلم کرده است در ترمش کرده است بازوری عسکریش بوده است کنتوزیا کرده است بچه تا آورده است ها درسته پول تا گرفته است یعنی که بانک بچه پول روان میکنه همه اویله میزنه این قشم میزنه میگیره درسته همه ظلم کرده است. ما چی گفتیم؟ ما یگان گپی دروغ گفتیم همون کار کردگی را برای شما گفته ایستیم اینه میخواه گپا یگان گپی زیادی نگفتیم تهمت برو کدومت که ما تهمت کردگی باشیم برو بگو تو پیشوی ملت تهمت داری اویله رحمانوفا که ما از جان بیشتر دوش میداریم تهمتش کیسه نه ما تهمتش نکردیم. و همون خاطر برادران یک خواهر نوشته است که همون زیلتون همون زیل است نه برادر خواهر گرامی زیلمون تغییر خورده است در امریکا برادرانی که خواهرانی که یعنی که میخواهند که زیل کنن پس نویسن حتما ما انشاءالله که زیل جدید براشون میتیم زیل میکنن یا اینکه خودشون با پیسن یعنی که اون چیزی که میخواهند کمک کنن به اصلاح کمک‌هایش خودشون میرسونن انشاءالله. یعنی این ماه میتونیم بگیم که تقریبا حدودی 250 یورو دیگه عمومی مونده است. الحمدلله دیگه چیزی که کارمندای اصلاح بودن همشون معاششون الحمدلله گرفتن. آخران چیزی که از برادر امریکا بود دیروز الحمدلله که رسید و بهترین الله برکتون بتیه. خوب کوشش کنه که هر کاری که انجام میخواید بتید انشاءالله که متشکل باید انجام بتیم ما چون کارهایی که متشکلانه صورت میگیرن اونها هم برکت دارن هم در یعنی که مبارزه یک شکل دیگری یعنی که میتید اون تاجرایی که خدا پولشون داده است در خدمت رحمانوف میروانه که این ملت باقی است. ولی فراموش نکنه که همین برادرانی که
زحمت میکشن، صدا و نیکای در آسیا با کار مشکلات است ولی سهمش میگذارد. در وزمینترین حالت قرار داره سهمش در مبارزه. والله قسم اون سهمایی که اونها میگذارند خداوند یعنی که مبارزه ما هم برکت در اون هست، از اون یعنی که افرادی که واقعا هم خداوند براشون نعمت داده است ولی بود در خدمتی یعنی ظالما قرار دارند. به همون خاطر مبارزه ما حق است و ان شاء الله که ما از آن چیزی که حلال است با راه حلال مبارزه خودمون ان شاء الله تا وقتی هستیم ادامه بدیم. تا گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. 660 لایک علل اقل به 800 لایک هم یعنی که 4000 4600 700 نفر دیدن برنامه رو ولی یعنی که داخل شدن در برنامه ولی 660 لایک در یک تاش در اونونه که برنامه راست تماشا میکنن که من ندیدم که یعنی که در اونجا چقدر لایکاشون گذاشتن ولی لایکاتون گذارید نترسید. بار دیگر میگم در نظر سنجی 1330 نفر اشتراک کرده است. 89% رحمان و ظلم کرد، کشت مهاجر کرد مردم، یعنی 89% ظلمی رحمانوف و قتل رحمانوف و مهاجر کردنش اعتراف دارن و 11% میگه او خدمت کرد ولی با ملت نه، با اویلای خچه، با عزیز مورا، با رستم، با یعنی که سمه کرده یعنی که خدمت کرده نه برای ملت مردم. پس رحمانوف یعنی که به هیچ کس خدمت نکرده بود، فقط برای اویلش خدمت کرده است. عبدالله بله حتی برادر رگری اگر باشی وارد شو چون که وقتی که صحبت کرده. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. ممنون باشه برادر محمد و الله جزای خیرتون تیا. سلام بر همه بینندگان و شنوندگان این برنامه ندای مهاجر، صدای مهاجر، درد دل مهاجر. انشالله که این درد ملت هم وقت پاینده باشه تا اون وقتی که حکومت نظام رژیم رحمانوفی منحوس تغییر نیابد انشالله. خب ثانیا در موضوع نظرسنجی واقعا اون 89% که برادران رأی دادن ما هم در همین رأی شریک هستیم، اما در رأی دوی هم شریک هستیم. اگر بالفرض که اون همه فایده و دیگه به منفعت عائله خودش دیگه خلاصه خدمت هم کرده باشه، نه به منفعت ملت با کل ملت بلکه یک به منفعت گروه خاص ملت و اون اطرافیان و داماد و دیگر همون نزدیکای خودش. ثانیاً دیگر برادران این یک ماه است که این از صحنه‌های اجتماعی خب دیگر به ما معلوم است که امام علی رحمانوف دور افتاده است. به هر تقدیر دیگر خواه در سکرات موت است، خواه الکی ممکن حضرت ملک الموت قبضی راهش کرده باشه، شاید در یگان یخدان ها باشه، از احتمال دور نیست، شاید هم در یک جای دیگر باشد که به هر حال این یگان اسراری داره که خود این حکومت مقامدارا از همین غایب زدن و در معرض عام مردم نمایان نشدنش شاید حکمت های داشته باشند. اون حکمت ها هم شاید به منفعت خودی همین آینده خودی هم عائله میخوان حل بشوند. اما طبق همون حدیث حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مسلمان را باید از یک سوراخ نباید مار گزد دوبار. لا یلدغ من جحر مرتين. بله مسلمان ذکی را از یک سوراخ دو بار مار نمیگزد. 100%. همچنین که بله خود همین لعنت کرده الله در بسیار برآمداش میگه که زیرکی سیاسی را باید از دست ندیم. لیکن ما باید همون زیرکی سیاسی را که ما طول 33 سال جبر دیده، ما مظلوم در نزد این حکومت، ما باید همین مظلومین، همه آدمایی که ظلم دیدن، ستم دیدن، فرزندشون در زندان امروز به شهادت رسیده است به طریق مخفیانه از طریق خودی همون مقامات داخل زندان با طرح‌هایی که خودی امنیت همون اس مخوف با دیگر مقامداران این نظام اون طرح آشوب هر وقتی که این لعنت کرده الله جای رود یا یک سفر داشت حتما این پی قدم نامبارکش در تاجیکستان حتما در غایب این کار را انجام میتن. البته این هم با همون اجازت خودی همین لعنت کرده است. از قبل این آگاه میکنه که پیشوا شما در سفر باشه ما همون گفتگیتون انجام میدیم. و این مصیبت هایی که در زندان وحدت 2019 و 2018 خب دیگر در خوجم بود در حالت اتاب کردن، گفتن از خلیب زهراگین شدن همون محبوس هایی که باید به دوشنبه انتقال میافتن.
اما امروز میگن که 3 نفر موافقه طبق رادیو آزادی 3 نفر از زندانبان ها 1 نفر کارمند زندان. طبق اون برنامه قبلی شما گفته 1 نفر از ناحیه رودکی بود. خب الان باز خبر جدید فهمیدم 1 نفر از ورزا و 1 نفر از خب از جوانای معروفی که سابق در کانی بادام طبق برادر عبدالله گفت چمپیون معروف در زمان شوروی منصور نظر دلشاد با فامیل به نام دلشاد کسی دیگر. خوب به همین حال الان همون احتمالات قبلی که شما گفته برادر محمد اقبال احتمال تا تعداد فوت شده ها زندانی ها به 15 نفر برسن، زخمی ها هم در این بین هست. اما این که یک دولتی مرموز، یک دولتی بسیار مخوفه که حتی سری همون واقعش دیگر علنی آشکار از گفتنش ایبا میکنه که نبادا مردم به خشم بیان، نبادا مردم خواه به خشم میبیان. اینا گفتی همون مردم رشت از پیلتای گوشتون بکنه که خواه این مردم علکی به خشم خیلی شد اومدگیان. اینقدر اومدگیان که امروز هم خد همون پایک همون تجیرن، همون پایک همون حالتی که باید قیام کنن، همون حالتی که باید تر سرنگون کنن. رحمان و اگر تو مرده هم باشی زنده هم باشی کو بدبخت مرده هم با فیلم برای ما ضرر دیگه نداره اگر مرده باشی. نه که همون زندگی خوب بود که اقلا همون تر زندان میکردن. رنگ همون بین علی کجا بود همون خیلی خلاصه رنگ همین آتاتورک که میگن بسیار ظلمش به حدی بود، به یک بیماری مبتلا شد داخل یک بحر بردنش، حتی از همون سیراحتی که بیماریش نرسد یک آدم مزیر بود. یکی تو پدنالا داخل دیگه حد گذروندی به اولاد عجوج و مجود میلت به گجا بردی رسوندی. امروز در 162 نفر در بین کشورهای فساد زده قرار دادی. یعنی فهمیده میشه که ایت در طول 33 سال فقط همین یک دولتی فساد زده کروپسیا را بنیاد گذاشتی. با شرمنده همین جانبداراش هم بخدا اینا چه خیلی پوستی رو دارن که میگن که پیشوا مرگی همین پیشواتون همین خداوند بود اونش قبلا میگیرید شاید یک این فساد زدگی با کم بشید. 162 نفر در بین دولت ها ببین، یک دولتی که میگم ما مسلمان 98% در 98% هم ریباخور هم فساد زده از جماعت تا مکتب تا کارکنای تیپ. کودک تولد میشه میگه اول پلا پرتا و برای تولد کن تا پلانتی و کودک باید یک جو تولد شد در کدام حال تولد میشه برای ویا فرقی نداره. برای که همو خیلی تربیتش کرده رحمانو، همو وزیر تندرستی دیگر وزارت خونه را وظیفه را داده ایش وظیفه را داره. او بدبختی وزیر میگه من هم استرا مهلتم 1 ساله 2 ساله مقصد باید همین مدت همو دادگی من باید بگردون بگیرم و با کدام را باید بگیریش. همین راه من تو میرم جماعت میگه که 20 تکی همو سپراب که جماعت یا فلان جا بیا که همون برادر گفت همون یک تا گفت که نخواه انداز یک عراوکشی که همون عراوه را چین برآورده خیتای برآورده یک جای خیلیش همون بیچاره عراوکش در بازاری که پرزیدنت دهقان یا که در دیگر بازاری مهرگانش تا همه با میری با اندازه یک ماشینی گروزوای نلاگ میبندی. انصاف دیانت در شما وجود داره نداره شما دیگر چی گویم شما را تمام جنایت هم میکنن، نیمو ناموس ایمون مردانگی همه چیزشون افروختگی هن. ولی انشالله او یک انسان که برای مبلغش برده همون سید اعظم که $140,000 داشته الله لعنتون کنه که وای پل بودجت پدری رحمان نبود او پل بودجت پدری امنیتی منصور عمرف زندانبان و دیگر یوسف رحمان و دیگر نبود آخی یا که اون بزمکفی بدبخت پل مرده کار کرده است مهاجرت از در آلمان بجای کرد چکار کرد وای پلی شخصی مال حلاش تو ببره پل وای برای بهانه کنی که توریش دوری موی سر دراز داری الله لنده گجای کنیش 100% یکان دولت گفتگی نیست برای موی سر دراز برای ریش تو پدن حالت گیری یا جوانی 29 ساله حیات ندیده حیات حال زندگی نه شروع زندگیش بود نه اویله داشته که الله اویلاتونه به همه هوای حالت هوای گرفتار کنه مثل هوای سگ بمره کسافت به یک وجه خداوند مرگ شما را بیاره که دیگه نمره ای مردن بدتر تون کنه الله متعال. او جوان ببین برای چی؟ برای که مبلغ مره به روسمراخی دیگه شما
ظلم شما به حدی به اوج علا رسیدگی و خدا یک مردم عالم همی به صبر و ثبات مردم احسن عالم به همین مردمی تاجیک شما باید اینو شکرانه تنجی امور شکرانه همین مهاجرا شکرانه همین مردمی که ظلمشون کرده شکرانه همین را بکنه که همین میلاد شما را قرتونه نکنده والله بالله اگر همین میلاد دیگر همون کار دا به استخونش رسونده دیگر هیچی خوبی را منتظر نباشه این میلاد خانخواد و کسی که ظلم دیده باید انتقام شاید گیره کسی که ظلم دیده کسی جبر کسی به تهمت بهتان بردی فرزندش کشتی شنوندی بچه را خدمت بردی 18 سال کلونش کرده بردی 8 ماه مرزبانی سونه کرد لبی آبی 5 رفت قطعی هم سربازاش و گفتن شما بره من حوض کفام بیام دیگه بیدرک شد بعد 8 ماه ای گسپیدال بعد مردش جسدش میگه این در پنجکین برای جسدی همون بچه را سپره من چخیل دیلم کشه فرزندی من برای دایی وطن خدمت کنم من هرگز نمیخوام که من فرزند من بچه قدر ناز نعمت تربیتش کنم امروز برم دستی تو قصاب تیمش که بعد 5-6 ماه بچه من مرگش مردش بیاره جسدی به جانش دمان سپر کنه بچه تگی که بچه من کشتی بچه روی یا بچه من به او حدی مجبورش کردی که دیگه از جانش سر شده یا کشتش یا فقط هم اتهام و خودکشی کرد دیگه اتهام نداری خودکشی یک سوالت میکنم رفتگی ای یعنی برای همین جوانات در مقصد یعنی که انشالله که چی هستی همین میگن کاری که ای ده حق ما کرد موش ده حق سناچ نکست چی معنی داره؟ یک مطل توجیکیه امیرش نویده؟ فهمیدم از جمله آخوی مقصد که همین کاری که همین رحمانوف در طول 33 سال کرد اوکی همو یک چی ده حق ما نکرده گفتی گفتم اگه کسی دیگه ندیدیم همین کار همین ظلم ندیدیم و دیگرش که میگن وقتی که همین وقتی موش خزینه‌ش پیدا کردن همین دید که خزینه‌اش نیست یا اینکه دید که خزینه‌اش پیدا کردن رزق تلخش میکفیده است میمرده است این مطلب دیگه توجیکیه همین تا هست بله هست این مثال عجایب بنا خوب دقت کنید وقتی که همین خزینه موش پیدا کردی که اول موش میدزده که برای جمع میکنه وقتی خزینه‌اش پیدا کردی گرفتیش تلخش میکفه زهرش نتی نزنش هیچیش نگو همین خزینه موش که پیدا کردی که گرفتی اون موش تلخش میکفه میبره برای زحمت کشیدگی این ملت تا شما 33 سال دزد دیده تلخش نکفید نمرد نیکی تو پلوی دزیدگی تا انشاءالله که انمی تا تو دزد دیدی انمی تا ملت مردم دوباره هم پلوی دزیدگیش مورا همین مردمی وطن میگیرن صاحب میشوند این را هیچ وقت فراموش نکنید انشاءالله حد به حقدار باید برسه انشاءالله دیگه این حتمی دعا میکنم پروردگار و ملت جوانان عزیز ملت از خواب غفلت از خواب گران بیدار شوید دیگه بیداری دیگه همین حالتی که همین حالتی شاید حل کننده تقدیری من خودت باشه ما تقدیری من خودمون دیگه حرکت کنیم خودمون حرکت کنیم الله برکت شبتی آخی وقتی که همون یه لایک دریغ میداری یک مبلغی که نوچیز اگر همون حق زندگی گم نداره اگر ببرارش و همین فایده نفع مبارزه انتقالش بده چیز ایش ضرر داره برای شما هیچ مشکل نیست هم با 1000 شما یگان شاید یک کمک مبارزه حل میشه بابای با خدای دیگه جو الله تر میرسونه همون مبلغی میداده گفتن اما برای یک برنامه یک برادری واقعا یک برادر است در پیش گپت همین معاشی تقریبا 2 ساله معاش یک کارگر ما را میتیه میگفت که من از زندگی خودم میگم زندگیم به یک شکل بود که همین فقط مشکلات هر چی کار میکردم برکت نداشتم میگه از وقتی که من همین به عهده گرفتم اول استخاره کردم بعد ما گفتیم که برادر ختم باور داریم همه اکساشا گرفتیم معلوماتاشا گرفتیم شخصیت معین کرده شد بعد از اون گفتیم مبلغ معاش همین برادر خودت باید پرداخت کنی خلاص پرداخت کردن شروع کرد بین 1 سال 8 ماه 1 سال 9 ماه شد زنگ میزنه میگه باور بکن من امتا فکر میکنم که همین مهلتی که من همین کار انجام دادم فکر میکنم که زندگی من تغییر کرده است منظور از تغییر کردنش که برکت در زندگی من دیده ایستم یعنی زندگی من کاملا به شکل دیگر شده است
ترس از من رفته است. یعنی من فکر میکنم که کاملا فرق داره در من حیات. یک کمپیر دیگه است، همین فقط زنگ میزنه میگه بچه‌م من کار میکنم ولی میخوام که در مبارزه سهم بگذارم. ای مادر تو ما باید ترا کمک کنیم، اگه پولی من کمه میگویی که نمیشه، با خدا گپ درباره او پولی خودت نمیره، ما باید ترا کمک کنیم. نمیگه انا مو پولدارایی که خداوند اونها را دو دست نمیتین، من انمی در مبارزه سهم میگذارم تو اینکه دو بچم در زندانه، یا بچه دیگه هم اینوالید در خانه های. 11 تا کودکی دارم. چی میگن 11 کودکی یتیمه که زنده یتیمن در خانه کار هستن، ولی من کوشش میکنم که امی پول باید یاردم کنم تا اینکه مبارزه کارش بکنه. ان شاء الله وقتی که این ملت اون چیزی که میتونه انجام بده مش نکنه که ان شاء الله رحمانوف شکست میخوره. شکست رحمانوف نزدیک است. شکست رحمانوف نزدیک است. شکست رحمانوف نزدیک است. ما مردن رحمانوف انتظار نیستیم، ما باید بقپیم را مخرسان نیستیم دم بردن، ولی اگه پدرلا که جونش گذوریم بره خیلی توکل مثل که چسب داملو یعنی که ما ان شاء الله که کاری که باید انجام بدیم تغییر نظام ما باید بکنیم، تغییر نظام ما باید فکرش بکنیم. حتما این ملت باید این نظام تغییر بده ان شاء الله. سلامت باشید. در امان الله موفق معید باشه حضرت داملو. خداوند جزای خیر کنه، جمعی گذشته را رحمت کنه. اللهم آمین. زندانیای ما را از زندان آزاد کنه، تمام زندان خبرنگارا و وکیلای دفاع حقوق همه برادران را آزاد گردونه. خدا یک وطن آباد از این دیار غربت خدایا برگشتن ما را نصیب گردونه. آمین آمین. سلامت باشی برادر عبدالله، بارک الله حفظتان کند. واقعا هم صحبت مردان خدا مردت کند، صحبت هر ناخلف خوب دیگر معلوم است. به همون خاطر یعنی که انسان همه وقت با شنیدن سخنانی که اون حق هست نیاز دارد. یعنی جلیسی صالح داریم و جلیسی سوء داریم. جلیس همنشینی خوب و همنشینی بد. انسان گاه خودش اگه مشکلات نداره ولی همنشینای بد داره که اون همنشینای بد اونا سوق و کارهای بد میتین. ولی یک انسان دوستای زیبا داره، دوستای خوب داره. ابو بینید که انسان وقتی که یک دوستی خوب داره، دوستانی که اونها واقعا به خاطر الله با یکدیگر دوستن، وقتی در جنت درآمد نیافت برادرش طلب میکنه ای الله همون دوستی من در کجا است. یعنی گکنی مسئله خیلی، ولی او آدم الکش و آدم حرامیت را هیچ وقت در دوزخ بدره اگر نیاورد میگه ای خدا قطعی من همون کار کردگی بود. اگر الله بخشیده باشد الله سبحانه و تعالی برای همین است که تجاهر به گناه انسان باید نکند. ولی وقتی تو یعنی که گروپاوا جنایت میکنی، پس اون آدمی که در جهنم انداخته شد تر الله بهشت درآورد، او رفیقی که در جهنم میگه خدایا همون فلانی قطعی من بود، برای چی نآوردیش؟ خدا میگه او را ما بخشیده بودم، لیکن تو خیلی که طلب داری من عدالتم عدل میکنم نمیارمش به برده. به همون خاطر همه وقت در انتخاب دوستاتون دوستای صالح نکو انتخاب کنید، چون که اگر در جنت رفت ندیده طلبت میکنه. دوستی بعد وقتی در جهنم رفت ندیدش در قطیت میگه در جای بیارش فلانی را، تو اینکه من قطعی من بود که چی او را بخشیدی خدا؟ تو میگی من عدالت دارم، ولی عدالت داشته باشیم منم قطعی منم کردگی بودم و جنایت، ولی او را بخشیده. ممکن خداوند به کدام خصلتش که اونا بخشیده است ولی یا نمیخواست است یا اینکه اینا سوق کرده است، ولی الله عدل است، عادل است، هیچ وقت ظلم نمیکنه، ظلم به خودش حرام کرده است. همون خاطر همه وقت در انتخاب دوستان صالح کوشش کنید تا اینکه الله سبحانه و تعالی ما و شما را چنانه که در دنیا با دوستان صالح همراه و همنشین و هم صحبت کرده است، ان شاء الله امیدواریم که الله سبحانه و تعالی ما را در جنت، یعنی اگر که وارد جنت من نکرد، دوستان صالح من طلبگار ما باشند تا اینکه ما با اون دوستامون وارد جنت شیم. چون که از رحمت حق هیچ وقت مسلمان باید یعنی که ناامید نباشد. ما هیچ وقت از رحمت الله ناامید نیستیم، ولی دوست داشتن دوستانی نکو و دوستانی صالح زندگی ما را منور میکنه. یک صحبت میکنه، بعضی برادرای داریم که واقعا هم از صحبت هاشون یک جهانی معنی میگیریم. میگه میزنه از صحبتش خیلی خلاصه های جالب میکنه. چرا؟ چون که فرد صالح است و از یعنی که یک فرد صالح صحبت خوب میشنوی، نه اینکه دشنام، نه اینکه حقارت، نه اینکه یگون گپی بد، نه اینکه غیبت، نه اینکه تهمت، نه اینکه یگون
کارهای بدی انجام دادن. پس دوستا و همنشینای یعنی که خوب انشالله که انتخاب کنید تا اینکه بتونیم در آینده برای ما و شما هم در دنیا مصلحت های سودمندیان هم در آخرت. خوبه که دامادا در هر جا هر کار کرده ایسان، الله دویش کنه. چی در اینجا آخه ما چی بگیم دیگه؟ هر کسی که جنایت کرده است او مهم نیست که کیای، حتما او پاداش هم میبینه. ما اگر در حالتی که رسول اکرم صلی الله علیه و میگه اگر فاطمه دختر محمد دزدی کنه دستش میبرم. وقتی که عدالت میخواد که تنتنه کنه، او فرزندی کیای، او دامادی کیای، او بچه کیای، او دختری کیای دیگه نداره. عدالت است. تو باید وقتی که کارت به خاطر الله هست تو باید بگوی که وظیفه من تنتنه عدالت است. وقتی که داماد کسی بچه کسی از با رژیم رحمانوف همراه است حتما معلوم است دیگه، اون مهم نیست که کی است. خوب، بله بیننده عزیز و گرامی، امیدواریم که انشاءالله ما گفتیم برنامه‌مون تا 3 ساعت 2.5 ساعت 3 ساعت، ولی صحبت برادران و دوستان خیلی یعنی گرم بود. الحمدلله 680 لایک نظر به پیشتر خیلی خوبتر است. گذارید لایکاتون، بار دیگر میگیم یعنی که در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید، در پادپیست به شبکه اصلاح کوتاهی نکنید. افرادی که در حالت وزمینی اصلاح با اصلاح بودن مردان و خواهران با ناموس واقعی همونا هستند. ولی بعد از این که ما آزاد شدیم دیگه اصلاح اگر یعنی که 10 میلیون تاجیک هم پادپیست سکنه دیگه یک شبکه عادی یعنی که دیگه او چیکار میکنه؟ در حالتی که شبکه‌های تلویزیونی هست، مردم در پروکراتور شکایت میتونه بکنه، ملیسا ظلم نمیکنه، هم عادی هست، هر نفر کروپسی هست جزا میبیند. پس دیگر اصلاح لازم نیست. اصلاح فعلا لازم است تا نظامی ظالمانه امروز رحمانوف که فرزند ما، زن ما، مادر ما، پسر ما مبتلای این مصیبت هاست نجاتش بتیه. در حالت جنگ لازم است مردان جنگی پس از جنگ در بالای طبق هر یا شیر نره میشنه اوقات آشم میزنه که 100 بارم گفتم باید بار دیگه هم میگم، یعنی که همون یک برادر بود هم سر طبق میشیشت همین بعد آشم میگرم چیه جنگ و خواهم گرانت ما تا میگیری میزنی به تیره. بعد که بعدی چند قد جنگ رفت بعد بچه ها دنش بگه در دستش автомат همین میپرانند همین نمیدونم اوسط هم تای سنگ لب زدگی 3 ساعت تای سنگ نخیست همه را زدیم جنگ تمام شد. خیست گفت بوار که جنگش بیزه بد بدست ای تیر میزنن اودم میترسه. انا که مردای مهم در حالتی یعنی که مهمی برای وضعیتی تغییر دادن است، ولی وقتی که آرامی شد تنجی شد دیگه هر یک شری نره که میآینه که اونا دیگه افراد نیستن که افراد فرصت طلب میگن، اونها را افراد منفعت جو. ما را الله سبحانه و تعالی هرگز به افراد منفعت جو نه محتاج کنه و نه نیاز داریم به افراد منفعت جو. ما با افراد صادقی که میخواهند به خاطر وطن ملتشون کار انجام کنن، میخواهند به خاطر وطن ملتشون یعنی که اون چیزی که نجاتی اولا از نجات اویلای خودش شروع میکنه به خاطر نجات افراد دیگری که در این ملت هستند یعنی که کار انجام میتین. خداوند ما و شما را به مراد و مقصود نهاییمون رساند. الله سبحانه و تعالی همه آنچه که در نیت‌های ما هست و اونها نیک هستند الله جامعه عمل بپوشانش. هر کسی که خیانت به وطن، به ملت، به مردم دارد الله شرمنده و روسیاه و رسواش بگرداند. الله سبحانه و تعالی تمام این زندانیان بیگناهی که بی جرم در زندان هستند، آنانی که به نزدیکی کشته شدند و نزدیکانشان در سوگ و ماتم نشستند، ای الله فرزندای رحمان و فانا همیخل در ماتم بشنون. ای الله دخترای رحمان و فانا همیخل در سوگ و ماتم فرزنداشون بشنون تا اینکه درد مادرانی فرزند مرده را و زنان شوهر مرده را بفهمن. اگر چند دخترای رحمان رو برای مردن شوهراشو گریه نمیکنن چون که او شوهر یک تایی که گریه میکنه، وقتی شوهر 50 تاشی دیگه میگه ایش مرد پیش ایش میرم انگامو خیلی دیگه اوسنش معلوم. با همون خاطر اینا را نزدیکترین افرادی که برای اینها بدونی ایواز نشونده هست در سوگ انا همونو بشنون تا اینکه درد مادرانی غورمرگ این ملت احساس کنن. عزیز ما را ای الله 120 سال عمرش بودی و تمام آن ظلمی که شوهرش، داماداش، دختراش و فرزنداش کردن همه را ببینه
تا اینکه با بدوزمین ترین حالت از دنیا بگذره. ای الله ازبک را چند خیلی عمر داده، 2 برابر او عمر عزیز ما را به گزیت خانه که تا اینکه تمامی یعنی که غصه و مرگی اون چیزی که برای این ملت شوهرش و دختراش و داماداش آوردن با چشماش ببینه. ای الله در این ماه شعبان دعای ملت و مردم مظلومی که دست برداشتن و دعا دارن، ای الله تو اجابت کننده دعا هستی، ما دعای ما را برنگردان، دستهای ما را خالی. ای الله تمام این ملت از مصیبت های این دنیا و از تمام دسیسه هایی که در کمین نشسته هستند، الله تمام جوانان این ملت از کمین ها و از بازی های پشتی پردگی که بر علیه جوانان این ملت میخواهند انجام بدهند، الله جوانان ما را در حفظ و حمایت خودت نگه بدار. الله شجاعت در دل علمای دینی این ملت عنایت کن. الله اعتقاد و عقیده دینی جوانان ما را باز هم بیشتر و بیشتر بگردان تا اینکه آنها بدانند که زندگانی کردن در ظلم و در ستم برای یک مرد دارای عقیده خیلی پست است. مردی که اون برای عقیده و برای دیدگاه و برای وطن و برای دین و برای مذهبش بتواند کار انجام بدهد، الله برای افرادی که علم اسلامی دارند و از اسلام آگاهی دارند، خداوند حمیت شجاعت اولا برای اونها و دیگر برای تمام جوانان این ملت عنایت بکن تا اینکه بتوانند وطن عزیزی ما را از چنگال این ظالم رحمانوف هر چه زودتر نجات بدهند. سبحانك اللهم و بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.